همکاری کمک کردن و هماهنگی رو انجام دادن و تشریف آوردن و هرچند که وضعیت در مقیاس کشور چندان جالب نیست ولی خوشحالیم که اینجا هستیم. دستمون برای یه سری تغییرات کوتاهه ولی امیدواریم که امروز بتونیم یه پنجره جدیدی یه معماری ایران رو نشونتون بدیم. من یه مقدمه‌ای رو از نوعی کلیت موضوعی که می‌خوایم بگیم و چرا اصلا داریم این موضوع رو میگیم و کجاییم که داریم این موضوع رو میگیم صحبت می‌کنم و شروعش هم با یه متنی از یک کتاب شروع میشه که من متن می‌خونم و بعد ادامهش میدم. اعتماد نداشتن به فرهنگ معماری مدرن باعث شده که معماری ایزوله بشه و به یه سرویس لاکچری تبدیل بشه و در نتیجه بازسازی رو به دست مهندسین عمران و نقشه‌کش‌ها بسپاره. هیچکس دنبال کاری که معماری قادر است انجام بده نمیره. هیچکس بابت کارش بهش پول نمیده. نقش معماری چیزی بین یک خدمتکار و یک رقیب. کمبود احساس مسئولیت نسبت به دولت و بی‌دقت بودن نهادهای محلی موجب شده تنها نهادهای خصوصی بدنه منظمی باشن که برای اونها کار میکنن. رشته بورژوازی به تولید گونه‌های جدید گیاهی مثل پالاتینا در حاشیه شهر مشغوله و زاغه‌هایی رو تولید میکنه در حاشیه شهر که دیگه برای فقرا نیست بلکه برای قشر سرمایه‌دار. ویلایی که نمای لاکچری داره و اتومبیل‌های بسیاری در اون پارک شده. شاید تصور کنید این شرایط امروز ما معماران در ایران، ولی نه. این شرایطی بود که ویتریو پریگوتی معمار معروف ایتالیایی در کتاب New Directions in Italian Architecture در سال 1968 نوشته. ولی بی‌شباهت به زمانی که ما بعد از فارغ التحصیلی از دانشگاه‌های مختلف به صحنه بازی اومدیم نبود. ولی صحنه بازی چطور چیده شده؟ از سال 1368 بعد از خرابی‌های جنگ، انقلاب فرهنگی، تغییرات عظیم سیاسی، معماری در ایران کم کم معنای جدیدی دارد. از مجله آبادی دهه 60 و سید رضا هاشمی تا مجله معمار سهیلا بسکین، روند تغییرش همونطور بود که تمام نظام‌های چپ در یک سر گذاشت. این تغییر روند در دانشگاه و دفاتر معماری کاملا آشکار. از یک سو معماری معنای نظری خود را باخت و در گفتمان‌های همچون معماری ایرانی، هویت اسلامی ایرانی، معماری بومی، معماری سنتی و در انتها معماری علم‌گرایانه یا پوزیتیویستی غرق شد. چیزی که احتمالاً شما با یکی از این موارد در دانشگاه‌های امروز روبرو هستید. و از سوی دیگر با حذف معمار از پروژه‌های مسکن اجتماعی، روشنفکرنما شدن بیشتر معماران برای کسب توجه از سوی سرمایه‌داران کلان، ناچاری دفاتر برای همکاری‌های خصوصی و طراحی ویلاهای لاکچری مدرن، مخصوصاً در همین استان، آمدن موج پارامتریسیسم، گراس‌هاپر، منحنی‌های تی‌اسپلاین‌ها یا و در انتها تولید ابژه‌های منفرد در شهر، معماری رابطه خود را با شهر باخت. که احتمالاً این موضوعات رو در دفاتر معماری تجربه کرده‌اید، می‌کنید یا خواهید کرد. در یک کلام در دانشگاه شما با مصاحبه، آمار و کمی پدیدارشناسی شولسی روبرو هستید و در دفاتر با ویلا به سبک مدرن، کلاسیک و اخیراً سانتورینی. درست است که مسئولیت بخشی از این موارد را خود معماران به دوش می‌کشند، ولی بی‌رحم نیست اگر همه را به معماران واگذار کنیم. درست است که از معماری ایرانی اسلامی تا روشنفکرنما شدن معماران فاصله معناداری وجود دارد، ولی هر دو روی یک سکه برای فراموشی شهر، ساختمان و زندگی واقعی کثیف روی شهر است. پروژه معماری در جغرافیای ایران تا به امروز می‌توان در 4 نفر، یعنی سید هادی میرمیران، بهرام شیرده، رضا دانشمیر و علیرضا تقابلی خلاصه کرد. گرچه افراد دیگری هم نقش‌های مهم و ارزنده‌ای داشتند، ولی تاثیر این 4 نفر غیر قابل انکار است. این 4 نفر شکل‌های متنوعی از برخورد با معماری، از جمله معماری مفهومی ایرانی میرمیران، در هم‌آمیختگی معماری دیجیتال با مفاهیم معماری ایرانی بهرام شیرده، پروژه سیاسی معماری رضا دانشمیر و تناقض‌های ایرانی در معماری علیرضا تقابلی را در مواجهه با معماری اتخاذ کردند که در این زمان بحث این موضوعات نمی‌کنیم. این شرایطی بود که هر کدام از ما به شکل‌های متنوع با آن مواجه شدیم. مانند تندنسا، یه جنبش معروف ایتالیا، دو مسیر برای ما مستدل بود. یا باید گفتمان علم‌گرایانه و هویت اسلامی ایرانی در دانشگاه‌ها را ادامه می‌دادیم، یا به یکی از 4 پروژه کلان این 4 معمار می‌پیوستیم. در بین این دو مسیر راه سومی نیز بود که بارها در طول تاریخ تجربه شده: باز تأسیس دیسیپلین. ما به جای استفاده از معماری ایرانی به فکر کردن در مورد معماری غیر ایرانی می‌پردازیم. به جای اینکه به واسطه نرم افزارهای دیجیتال، پارامتریسیسم و رفتار مازوخیستگونه معماری در رابطه با عناصر معماری که همه آنها را حذف می‌کنه و تحلیل میده، به در، ستون، دیوار، پنجره به عنوان عناصر مجزا و دارای ایده می‌پردازیم.
به جای دیاگرام و انتزاع بی حد و مرز آن به پلان، سکشن، نما و در نتیجه ترسیم پلانی می‌پردازیم. به جای اینکه به واسطه روشنفکرنمایی مدرنیستی و اضطراب مداوم معماران نسل قبل از پرداختن به ارجاع و ریفرنس پرهیز کنیم، به سادگی در مورد با همدیگر، ارجاعات و دیالوگ‌ها صحبت می‌کنیم. و در انتها به جای فراموشی شهر و تولید ابژه‌های خاص که بسیار ویژه و مشخص و معلوم هستند، به تولید چیزهایی در شهر می‌پردازیم که اسم اونها رو معماری عادی گذاشتیم. این 5 تا موضوع در واقع 5 تا موضوعی هستند که فرمت جلسه رو تشکیل میدن و شروعش در واقع با پوریا و معماری غیر ایرانیه. بعد علیرضا در مورد ارجاعات و با همدیگر صحبت می‌کنه، من در مورد در، دیوار، پنجره صحبت می‌کنم. امیر نجفی در مورد معماری عادی صحبت میکنه و در انتها امیر جاودان در مورد ترسیم پلان. ممنونم. ما حقیقتش فکر می‌کنیم خودمون 5 نفر خیلی متفاوت به معماری نگاه می‌کنیم، ولی تلاشمون این بوده که 5 تا موضوع پیدا بکنیم که توش یکی، یعنی خیلی فرقی نمی‌کنه. هر موضوع با 2 تا پروژه همراهه که هر نفر پروژه افراد دیگر پرزنت می‌کنه. یعنی من پروژه خودم پرزنت نمی‌کنم، پروژه بقیه دوستان پرزنت می‌کنم و به همین شانسی هم موضوعات به من افتاده. من موضوع اول می‌خوام شروع بکنم، معماری غیر ایرانی که فکر می‌کنم یکم چالشی ترینش باشه، ولی خب به من افتاده و خوشحالم که در مورد صحبت بکنم. حقیقتش اسمم گذاشته روی پوسترمون، یعنی معماری غیر ایرانی، نه به این دلیل که از بقیه ارجح‌تره، بلکه به این دلیل که یکم سوال برانگیزتره رو انتخاب کردم. قبل اینکه شروع کنم یه سوال، چند تا 2 تا سوال مهمه که باید بپرسیم. اول اینکه معماری ایرانی چی هست؟ و آیا این معماری ها به یک ملیت خاص تعلق دارن؟ مثلا پروژه جان هیداک رو دیگه همتون فکر کنم بشناسید، پروژه والهاوس 2 که توی آلمانه. آیا این پروژه یک معماری آلمانی داره؟ یا پروژه لوتکان ترنتون باخاوس توی آمریکاست؟ آیا این پروژه معماری آمریکایی داره؟ و یا آلدوروسی که دیگه معمار پست مدرن معروف به استفاده از المنت‌های تاریخی یا کالکتیو مموری. آیا این ساختمون رو وقتی می‌بینید دیگه اوکی این یک معماری ایتالیاییه که به ایتالیا تعلق داره و به بقیه جا کاری نداره؟ حقیقت ماجرا نه. تمام این پروژه‌ای که ما می‌بینیم بیش از این که بخوان روی یک ملیت خاص دست بذارن، روی یه سری کلان موضوع دست بذارن. کلان موضوع‌های معماری، چیزایی که میتونن توی هر جایی در موردشون صحبت بشه. نحوه میتونه هندسه باشه، نمیدونم المنت‌های معماری باشه، تمام موضوعاتی که امروز در موردشون صحبت می‌کنیم. در برابر اون یک معماری دیگه‌ای هم وجود داره. توی ایران الان خیلی هم ترنده. که حالا این پروژه مترو جواد تهران از محمد خاوریان. این معماری برعکس موضوع قبلی اصلاً کاری به کلام موضوع نداره. هیچ چیزی نیست که بتونه خارج از کانتکست ایران در موردش صحبت کنه. چیزی که داره بیشتر از این که معماری باشه ایدئولوژیک، یعنی داره تلاش میکنه یک معماری ایرانی جدید خلق کنه. ولی وقتی که میپرسیم حالا این معماری ایرانی چی هست، قادر به گفتگو نیست چون موضوعیت نداره. یعنی میخوام بگم این معماری‌ها، حالا نمیخوام افراد و یا پروژه ها رو زیر سوال ببرم، در مورد جریان معماری ایران صحبت میکنم. بیشتر دنبال خریدن اعتبار از طریق نام معماری ایرانی جدید، یعنی میان مثل تقاوس استفاده میکنیم، از لحاظ ایدئولوژیک تایید شده است و به پروژه میرسیم. این مسئله خیلی غیر قابل کنترل رشد کرده. مثلا اسم پروژه گیلخانه، وقتی که اسم این پروژه مثلا من معمار طراحی کردم اسمش رو میذارم گیلخانه، دیگه اینجوریه که اوکی این پروژه به مسئله اقلیمی توجه داره، خیلی به ایران میخوره، میتونه فرهنگ ما رو بازتولید بکنه، در پروژه خوبیه. حالا معمارهای مختلف به روش‌های مختلف تلاش میکنن از این طریق یا معماری ایرانی کردیت بخرن. میتونه متریال‌های محلی باشه، پترن‌های محلی یا موضوعات دیگه. حتی بعضی اوقات دیاگرام پروژه. ببینید خیلی
میخوام بگم که ما همیشه به عنوان چیز مثبت می‌بینیم که داره مثلا ایرانی بودن رو باز تولید میکنه، ولی میخوام بگم که خیلی اوقات نتیجه عدم تفکر. ما بیایم بگیم آقا معماری ما تا قدیم حیات مرکزی داشته، در نتیجه من یه خونه تولید میکنم با چند تا حیات، اسم پروژه میشه خانه با چند حیات، دیاگرام میزنن از روش رو، خیلی هم پروژه موفق می‌خواد. میخوایم امروز در مورد کانسپت‌های صحبت بکنیم که خیلی پیچیده‌تر از این مسائلن و مختص ایران نیستن، میتونن همه جای دنیا باشن. اولین پروژه که از سعید احمدیان و امیر نجفی، خب میبینید که لندسکیپ خیلی بزرگی، در انتهای این زمین یه دونه باشگاه میبینید و یه دونه سونا جکوزی. ولی وقتی که شما این باشگاه میبینید در انتهای پروژه، آیا به این فکر میکنید که این یک معماری ایرانیه؟ حقیقت ماجرا فکر نمی‌کنم. چرا اصلا فکرم نمی‌کنم واسه امیر نجفی کوچکترین اهمیتی داشته باشه که این ایرانی باشه. به جای اینکه بیاد روی این مسائل اقلیمی دست بذاره، روی یک سری کلان موضوعهای معماری دست. مثلا ارتباط بین مثلا هندسه منظم پروژه و اون فرم بدون هندسه اقلیدوسی سونا جکوزی. ارتباط این دوتا هندسه یک موضوع کلان معماریه. معمارها قرنها روش فکر کردن، پروژه تولید کردن و این پروژه داره تلاش میکنه که اون مسیر رو بره جلو، نه مسیر اینکه صرفا من قصد داشته باشم تا اعتبار داشته باشم. مسئله خیلی کلان موضوع متعددی هست. تمام پروژه‌ای که اینجا پرزنت میکنیم حس میکنیم بعدهای مختلفی دارن که حالا من توی این موضوع دارم با توجه به معماری غیر ایرانی پرزنتش میکنم. مثلا میدونم که هم امیر هم سعید خیلی به ابجکتیفای کردن الیمنت معماری علاقه‌مندن. مثلا ستون همیشه یه چیز فیکسه، اما ما چطور میتونیم معماری خلق بکنیم که انگار ستون بشه یه ابجکت؟ مثلا اینجا شما یه فرمی می‌بینید داخل این فضا که گیم رومه و زیرش چرخه و این اتاق میتونه توی اون فضای باشگاه جابجا بشه. داره روی این کار میکنه که آقا چطور ما میتونیم الیمنت ها رو ابجکت کنیم. و مسائل دیگه‌ای هم پروژه داره، مثلا داره مستقیم رفرنس تاریخی میده، هم ستوناش هم این اسلبایی که میخوره تا بره بالا به نیسنده رو داره رفرنس میده. که این پروژه اتفاقا توی بابلسر در حال ساخته که همین چند روز پیش لکچر داشتیم رفتیم سرویس. پروژه بعدی پروژه علیرضاست و امیر نجفی، یک ویلا توی همین مازندران، ویلای 65. بازم من دوباره از همین زاویه دارم وارد میشم که آقا باز ما این ذهنیتی داریم ویلای ایرانی یا خانه شمالی تصویر سمت چپی، در حالی که ویلای سمت راستی کوچکترین تلاشی نمیکنه بخواد به ویلایش از سمت چپی نزدیک باشه. نه به خاطر اینکه به مسائل اقلیمی اهمیت نمیده، نه به خاطر اینکه به کانتکستش اهمیت نمیده. چه بسا که من میتونم در مورد این بحث بکنیم، معتقدم که این معمار خیلی بیشتر کانتکستوال یا زمینه‌گراست. به خیابون کار داره، به همسایه کار داره، به شهر کار داره، به اقلیم کار داره. تنها چیزی که بهش کار نداره معماری برنکولار که به پترن ها کاری نداره. به رنگ آبی بزنم تا ایرانی بشه هیچ کاری نداره. نمیخواد از معماری تکنیک‌های سنتی ساخت استفاده کنه. مسئلهش اینا نیست. توی این پروژه ویلای 60 فریم می‌بینید که کارفرما کل زمین رو داشته، ولی مساحتی که میتونسته بسازه مساحت کوچیکی بوده. ولی حتی همین مساحت هم از دو قسمت تشکیل شده. که البته سمت راستی هم دارن یه تیکه سقف شیبدار داره و یه تیکه باز. از بیرون یک حجم کلی و ثابت داره پروژه، ولی وقتی که روریز میشیم می‌بینیم که جدا از خود پروژه خونه یه بخش حیات مانند داره که با دیوارها احاطه شده. یعنی از بیرون ما تشخیص نمیدیم حیات پروژه است، ولی وقتی میریم داخلش یک فضا جدیدی رو می‌بینیم. مسائل ریز باز هم اینجا هستن، مثلا تناسبات پنجره‌ها، اینکه چطور امتدادشون روی هم بیفته یا نیفته، چطور این ور ساختمون ما 3 تا پنجره داریم ولی سمت پنجره که باز شد، ولی سمت راستی که حیات پروژه است نوعی ما باشگاهمون 2 تا. و تلاش میکنه که این فضاها رو، فضاهای مسکونی خانه که اتاق، بیاد در کنار یک فضای جدید که یک فضای حیاته ولی دیوار داره و فریم شده قرار بده.
اسم پروژه ویلا 60 فریمه که همونطور که می‌بینید روی نما 30 تا بازشو داره که این بازشوها یه بار دارن داخل فریم میکنن و یه بار بیرون. در نتیجه ما 60 تا فریم داریم که انگار دارن تکرار میشن. که حالا هر کدوم از این فریم ها تو پروژه داره یه چیزی رو قاب میکنه. میتونه یه پنجره باشه، باکس آسانسور باشه، راه پله باشه، میتونه سالن غذاخوری باشه و تمام فضاهای ساختمان. ولی بازم میخوام بگم که این پروژه مسائل دیگه‌ای رو در کنار غیر ایرانی بودن 100% همراه خودش داره. مثلا اینجای ستون وقتی انجام شده می‌بینیم به زمین نرسیده ولی ما می‌تونیم پروژکشن ستون رو روی زمین ببینیم. یعنی بازی با المنت‌های معماری رو اینجوری می‌بینیم که یکم پرسپشن ما از فضا رو دچار سوال می‌کنه. یه شفاف سازی بگم در انتها که ما هیچ مشکلی با معماری ایرانی نداریم. یعنی من به شخص وقتی رد میشم از کنار این خونه‌های قدیمی، هم دوران اسلامیمون هم دوران پهلویمون، میرم از ساختمان‌ها عکس میگیرم، خیلی هم باشون حال میکنم. شاید حتی رویام باشه که در آینده یکی از این خونه‌ها رو بگیرم، مرمت بکنم و توش زندگی بکنم. ولی وقتی که دارم طراحی میکنم یا کار میکنم، ترجیح میدم ساختمان‌ها یک ارتباطی با موضوع کلان معماری داشته باشه به جای یک رابطه سیمبولیک که با واقعیت هم نیست، صرفاً داره یه سری تاریخی ارجاع میده به چیزایی که وجود ندارن. همین موضوع ما رو میرسونه به تاپیک بعدیمون با هم دیگه. خب منم سلام میکنم به همه که خیلی ممنونم که تشریف آوردید. هدف ما از انتخاب کلمه با هم دیگر این بود که این کلمه از نظر ما چند تا سویه رو برابر. سویه اولی که مد نظر ما بود رابطه‌ای که ما به عنوان سری معمار با تاریخ دیسیپلین و رشته خودمون، همونطور که گیرز و پانچوات معمارای اروپایی توی کتاب رفرنس بودگانان رو بودی اشاره میکنن، فرم‌های معماری رو نمیشه اختراع کرد. اونا تو محیط اطراف یافت میشن و بر اساس اصول هندسی ساختاری بعد توسعه پیدا میکنن. با نگاه به معماری و پروژه‌های با اهمیتش و کارهایی که معمارای مهم و اثرگذار توی تاریخ معماری کردن، همونطور که توی این اسلاید بعضیاشون می‌بینید که هر کدوم از این پروژه‌ها سعی کردن موضعی رو نسبت به پروژه‌های قبل از خودشون یا حتی پروژه‌های معاصر خودشون اتخاذ کنن که این موضع‌گیری باعث شکل‌گیری دیالوگ بین این معمارا و ایده‌های این معمارا و ایده‌های دیگه توی معماری شده و به پیشبرد و تولید دانش توی دیسیپلین معماری تونسته کمک کنه. مثل ارجاعات ونتوری، آیزنمن و هاسپل و کوربوزیه و یا ارجاعات خیلی از معماران جوان اروپایی و آمریکایی به معماری مثل آدوروسی و آدورتونوس که این ارجاعات هم انواع مختلفی داره. گاهی اوقات با ساختارهای فضایی، گاهی اوقات با نشانه‌ها، خیلی وقتا با به صورت طعنه‌آمیز داده میشه که حالا من جلوتر توضیح میدم. ولی این مسئله ارجاع انگار توی ایران به خصوص معماری معاصر ما کلا نادیده گرفته شده، یا اگر هم ارجاعی داده شده همونطوری که توی این بعضی از این پروژه ها می‌بینید بیشتر رفته به سمت پاپ و قوس و ایرانی بودن. شاید یه دلیلش اینه که معمارا توی ایران تاریخ معماری دنیا رو از تاریخ معماری ایران دو تا چیز جدا میدونن، یا حتی تأثیری که انقلاب 57 گذاشته و برخی از معمارا برای اینکه پروژه‌هاشون مشروعیت پیدا کنه و ساخته بشه به سمت تاب و قوس و معماری اسلامی سوق پیدا میکنن. یا شاید هم یه جورایی حالا هر کدوم از ما به عنوان دانشجوی زمانی این وسواس رو داشتیم، وسواس یه معمار خلاق و نابغه به نظر رسیدن که یک فرمی رو برای اولین بار خلق میکنه. شاید یه جورایی این دوتا دلیل باعث شده که توی ایران معمارا از اینکه صحبت کنن که پروژه‌هاشون در رابطه با چه ایده‌هایی توی تاریخ معماری تولید شده و حتی سعی کنن توی پروژه‌هاشون رابطه برقرار کنن با ایده‌های تاریخ معماری جلوگیری کنه این قضیه. ولی این داستان برای معمارایی که توی اروپا توی دوره‌های زمانی مختلف و توی معماری معاصر توی دیسیپلین و گفتمان معماری اثرگذار اینجوری نبوده و متفاوت بوده. مثل پروژه باناونتوری هاوس رابرت ونتوری که توی این عکسی که کادر گرفته می‌بینیم همزمان توی یک پنجره و توی یک فریم داره به ریبون ویندو پنجره نواری و پیلوتی لو کوربوزیه ارجاع میده و اون رو به یک نحو دیگه یا یک ترکیب بندی جدیدی توی خودش داره.
یا هاسگاوا معمار ژاپنی که توی 2014 معماری که مسئله پروپورشن تناسبات خیلی براش مهمه اومده و پیلوتی لوکوربوزیه رو اگزاجره کرده با یه ارتفاع بیشتر و با ستون‌های نازک که توی ژاپن هم مرسومه ترکیب کرده و یک ساختار جدید در این فضای جدیدی رو تونسته به وجود بیاره. یا خود هاسگاوا باز توی یه پروژه دیگه‌اش میاد مثل 40 سال قبل از خودش کاری که شینوها رو کرد، شیب زمین رو دست نمیزنه و توی اینتریور پروژه نگه می‌داره و توی بخشی از پروژهش کنار جای دیگه‌ای که اون پروژه داشته نگه می‌داره اون پروژه رو. و یا ماسک هاوس بوجر که میاد مثل جان هیدار پروژه کارهاوس دوش از دیوار به عنوان یک المنتی که دو تا دنیای مختلف رو از هم جدا میکنه استفاده میکنه، در کنار ایده‌های دیگه‌ای که داخل پروژه وجود داره و یا حتی تو همین پروژه هم میشه ایده پیلوتی رو و بام آزاد لوکوربوزیه رو دید. انگار پروژه خیلی ساده ترکیب این ایده‌هایی که توی تاریخ معماری وجود داشته. یا خیلی اوقات مثل پروژه لوتخن و فالاتلیر این ارجاعات به صورت خیلی کنایه‌آمیز طنز با استفاده از یه سری آبجکت به معمارای قبل از خودشون داده میشه، مثل این صندوق پستی، این سایه بوم یا این بودی که فالاتلیر گذاشته و ارجاع داره به نوعی که خیلی پروژه‌شو کشیده بود. یا بازم فالاتلیر که یه دفتر معماری پرتغالی ارجاع میده به شینوهارا معمار ژاپنی که ستون رو از بار سازه‌ای خالی میکنه و بهش نقش ارگانیزم کننده فضا رو میده و یا حتی انقدر جای توی نقطه‌ای پیش میره که این ستون رو از زمین فاصله میده که این قضیه خیلی تشدید بشه. و یا جنیفر بانر استاد دانشگاه هاروارد که میاد در مقابل آدولفلوس که رامپلن یا طراحی فضای مختلف با ارتفاع مختلف رو آدولفلوس مطرح کرده بود، ایده روفبلن رو برای سازماندهی فضا تعریف می‌کنه. و یا دفتر فرست آفیس که توی مسابقه‌ای که اون کارفرما یه هنرمند بود و می‌خواست همزمان یه فضای گالری یه سره داشته باشه و همزمان بتونه فضا بخش باشه، برمیگرده به 1927 جایی که مارسل دوشان برای اینکه مشکلی کوچیک بودن استدیوش رو حل کنه یه دری رو طراحی کرد که در دو جهت باز میشد و این ایده رو دیولپ میکنه توی جهت‌های دیگه و توی پلن میتونید ببینید که تونسته ساختار منعطف و جدیدی رو به وجود بیاره. و حالا من میخوام توضیح بدم که این پروژه این نوع نگاه کردن و رفرنس دادن توی پروژه بچه‌ها چجوری بوده. پروژه یک خانه دراز با 4 باغچه‌خانه کوچک که اثر دفتر لایه‌ها شایان و همراه امیر جاودان و رضا صدیقی هست. توی این پروژه یک زمینی بوده که یه سمتش پر از درخت بوده و یک سمت دیگه خالی بوده و انگار بچه‌ها سعی کردن دو نوع زندگی رو، دو نوع مختلف خونه رو برای دو نوع زندگی توی این پروژه تعریف کنن. ما توی یک سمت پروژه که خالی از درخت اینتریور بزرگ داریم کشیده و دراز با پنجره دراز و یک سری ساختارهای موقت لابلای این درخت‌ها، زندگی‌های موقتی که توی تصمیم وجود داره. خب طبیعتاً وقتی بحث پنجره میشه و دیدن اولین معماری که ما بهش یادش میافتیم لوکوربوزیه است، همونطور که توی پروژه ویلا اشتاین یا ویلا گارش می‌بینیم و توی پروژه ویلا ساوا انگار این پروژه اومده از همین پنجره‌های نواری لوکوربوزیه استفاده کرده و اون رو با یک ساختار سقف شیبدار و پیلوتی لوکوربوزیه و یک ساختار دیگه‌ای که منعطف و کشیده شده و به لای درخت‌ها رفته ترکیب کرده. این ساختار دوم داره رفرنس میده به نوعی که جان هیدک توی پروژه سیمتریش توی پروژه قبرسونش تونسته بود استفاده کنن از این ساختار و می‌بینید که از این پنجره نوار می‌بینید این زندگی‌های موقتی که لای اون درخت‌ها شکل گرفته و این ساختاری که شکل‌های مختلف رو شکل داده به داخل این پروژه هم اومده که توی داخل این پروژه مشاهده می‌کنید و این پنجره نواری که اون سمت پروژه رو قاب کرده و چیزی که برای من خیلی جالبه اینه که این سقف‌هایی که اینجا قرار گرفته شده که انگار یه جوری ماکت توپر همین پروژه است، انگار داره این پروژه رو وقتی داخلش وایسادیم دوباره برای اون سوژه‌ای که داخل پروژه قرار داره بازنمایی می‌کنه. یا پروژه دیگه که اثر استودیو CTZ
آگروروسی کار پوریا هستش، ویلای سیدنی. تنها پروژه‌ای که توی ایران نیست و پوریا خب مدتی توی اروپا بوده و سفر کرده و تونسته شانسی داشته که یه کارفرمای آمریکایی گیر بیاره و این پروژه همونطور که مشاهده می‌کنیم 5 تا ساختار مختلف داره، یعنی 4 ساختار جدا و یک فضای بین‌المللی که توی هر کدوم از این 5 ساختار میشه ارجاعات مختلفی رو به معمارهای مختلف دید. انگار یه جورایی انگار معمار توی این پروژه نقش کالکتور رو داشته که رفته برگشته به تاریخ و حتی برگشته به ایده‌های معاصری که وجود داشته و یک سری چیزها رو کالکت کرده و تونسته اینا رو به نحوی که متناسب با شرایط پروژه بوده ترکیب بندیشون رو انجام بده. توی این پروژه قسمت وسطی می‌بینیم که ساختار شیک داره که خود آگروروسی میومده همیشه از شهر برمی داشته، از فرم‌های معمولی شهر برمی داشته. پوریا اومده از این ساختار استفاده کرده، ساختاری که آگروروسی معمولاً یکم ساده ترش میکنه، یه ساختار عام رو میاد انگار یه جورایی مینیمال‌تر توی پروژه‌اش استفاده میکنه و توی پروژه پوریا دیده میشه. یا پنجره‌های مربع شکل آگروروسی که تعیین میکنه که فردی که داخل پروژه قرار داره چجوری به بیرون نگاه کنه. اینجا پوریا توی 4 نمای مختلف اومده اینها رو استفاده کرده با توجه به شرایط داخلی پروژه اسکیل و تناسباتشون رو تغییر داده. یا بوردر کلی این نما که ما رو یاد بوردر فاساد بانامنتوری هاوس میندازه و یا سایه‌بون‌های پنجره‌ای که انگار از پروژه پورتو آکادمی دانشگاه پورتوی آلوارو سیزا میاد. و توی این بخش پروژه چیزی که برای من حداقل خیلی جالب بود این بود که این بخش پروژه خیلی فرم معاصرتری نسبت به بقیه پروژه داره و پوریا توی پلن اومده انگار یه جورایی ارجاع داده به پروژه پاسکال پلامر که پاسکال پلامر میاد برای اولین بار یه فیگوریه که ما همیشه توی فاساد میدیدیم، فیگور خونه رو توی پلن میاره این رو میذاره که اینجا پوریا میبینیم توی پلن 2 بار این پروژه تونسته این فیگور رو توی پلن تکرار کنه و خب این چیز جالبی بود. یه سویه دیگه‌ای که کلمه با هم دیگر برای ما داشت ارتباطی بود که ما پروژه هامون و ایده هامون توی پروژه های مختلف خودمون امتداد پیدا می‌کرد. و من وقتی پروژه ویلای سیدنی رو دیدم خیلی برام جالب بود که این پروژه داره ارتباط برقرار میکنه با پروژه قبلی پوریا ویلای شخصیش که اون هم باز به 4 بخش تقسیم شده. اونجا یه دیوار نقش تقسیم کننده داشت ولی توی این پروژه این دیوار تبدیل به یه دالان شده بود و خودش فضامند شده بود. و یه چیز مشترک دیگه که توی هر کدوم از این 4 بخش یه بخش خالیه. انگار این پروژه ها هر کدوم خالی بودن رو هم به عنوان یه بخش برای خودشون در نظر گرفتن و انگار این مسئله خالی بودن هم به عنوان یه بخش مطرح برای پوریا. و در واقع کلیت چیزی که من می‌خواستم بگم اینه که توی هر دوی این پروژه ها نقش کالکتور بودن بچه‌ها رو می‌تونستیم ببینیم. یه جاهای خیلی ساختاری این مسائل از توی تاریخ معماری کالکت میشه و همین‌ها رو توی آورده میشه توی پروژه و یه جایی می‌بینیم که این المنت‌ها نحوه استفادهشون و ایده‌هایی که بودن به داخل پروژه ها می‌اومد و با تناسبات اسکیل مقیاسشون بازی می‌شد و ساختارهای جدیدی شکل می‌گرفت که من حالا ادامه‌اش اشاره می‌کنم. اول می‌خواستم یه مقدمه دیگه بگم ولی بعد دیدم که علیرضا بودن تمام اگه ما معمارای نسل قبلی مثلا دعوا می‌کردیم با علیرضا که تمام رازهای ما رو کشف کرده و همه رو نشون داده، تمام ارجاعات ما رو نشون داده. ما دیگه چه چیز بیشتر داریم جز ارجاعی که در موردشون صحبت میشه. ولی در واقع این داستانی رو میخوام شروع بکنم که این داستان در مورد به اندازه تاریخ معماری. فکر کنیم که معماری عمر 1000 ساله داره و یه معمار 1000 ساله یه برخورد معمولی براش رخ میده. این برخورد معمولی چیه؟ که یه رهگذری رد میشه و ازش میپرسه که راجع به این پروژه شروع میکنه صحبت کردن معمار و میگه که ایده‌اش چیه و اینا. و فکر کنیم که اون پروژه‌ای هم که در واقع داره راجبش صحبت میکنه یه چنین پروژه، یه پروژه معاصریه. با هم دیگه شروع میکنن صحبت کردن، معمارم با خوشحالی و خنده تمام ایده‌هاشو توضیح میده و اینا. ولی بعد به یک سوالی میرسه در واقع رهگذر و ازش میپرسه که با چه چیزی این ایده‌ای که داری راجبش صحبت میکنی و ترسیم کردی، تصویر کردی و ساختی.
و معمار یه سری جوابای مختلفی میده مثل فرم، مثلا مداد، کاغذ، هر کدوم معنای متفاوتی دارن. ولی رهگذره میگه ناراضی نشدن با چه چیزی رو ساخت و انگار رهگذره دنبال یه جواب دیگه میگه. و معمار یه جورایی وقتی این لال میشه، یه جورایی یا پته میفته، وارد تاریخی طولانی از شخصیت خودش به عنوان معمار میشه و برمیگرده به اولین معمار دایدالوس و به این فکر میکنه که چطوری با رنج بسیار زیاد عناصر معماری رو تعریف کرد. یعنی از یه دوره‌ای به این فکر می‌کنه که چطوری اولین عناصر معماری رو برای خودش نامگذاری کرده و راجبشون فکر کرده. مثلا اول به ستون‌ها فکر می‌کنه، مثلا به ستون، به در واقع 5 نظم کلاسیک سرلیو که چطوری اومده و اینا رو نامگذاری کرده، اجزای مختلف ستون. یا به آدولفوس فکر می‌کنه، به پروژه شیکاگو تریبیونش که در واقع یه برج بزرگ به شکل یک ستون کلاسیک داره. یا به اولجیاتی فکر میکنه که چطور میخواد اذیت کنه و ته ستون رو انقدر نازک میکنه که تو درگیر باشی با اینکه آیا بار سازه‌ای داره ازش انتقال پیدا میکنه. به شینوهارا برمیگرده، به ستونایی که حالت مجسمه گون دارن. به فیلیپ دلورم برمیگرده که سعی میکنه ستون کلاسیک رو در واقع منحل بکنه و وسطاش رو اورنامنت و تزیینات جدیدی واردش میکنه. یا به ویلا ساوا برمیگرده که ستون رو عقب میبره و نما رو در واقع میاره جلو. به برامانته برمیگرده و پنجره هاش که برامانته برای هر جزء این پنجره ها یک اسم متفاوت در واقع توی رسالش نوشته. به پاسکال فلامر برمیگرده، مثلا هاوسینگ باستال که تراز ارتفاعی پنجره چنان میاره پایین که شما تنها زمین پروژه رو می‌بینید و حتی آسمون پروژه هم می‌بینید. به پنجره روسی برمیگرده که بچه‌ها اشاره کردن که این پنجره انگار از بیرون یه پنجره ولی از داخل در واقع 4 تا پنجره است که کنار هم قرار گرفته و به یه پنجره تبدیل شده. به درهای مختلف برمیگرده، از در الکساندر بروکسکی که یه سری درهای قدیمی رو کنار هم دیگه دور یه ساختار قرار داده، در شاتگان هاوس که توضیحش داد، و در آلوارو سیزا که در قومیتوس خیلی عظیم و جسته است. به دیوارهای مختلف تاریخ معماری برمیگرده، از دیوار بالهاوس تا دیوار ویلا دلاک، ویلای مامان بابا دو کوربوزیه که یه دیوار خیلی جدا رو فقط برای اینکه کاج بگیره در واقع از در واقع اون دریاچه روش استفاده میکنه. یا به پالاتسو دل گولیو رومانو که میاد هتروگلیفی که این بالا بوده رو برخلاف قبلیاش میاره پایین‌تر، انگار که داره میشکنه این هتروگلیفی که معمولا بالای ستون به صورت یک سره. به سقف‌های مختلف برمیگرده، از سقف مایکل مردیتوری که در واقع یک سقفی رو کامل امتداد میده و بیشتر از در واقع عرض پروژه امتدادش میده و کل پروژه رو انگار یک سقف بلند میسازه. به لویکان و سقف‌های معلقش برمیگرده و حتی درسته که ما معماری غیر ایرانی میگیم ولی ارجاع میدیم به معماری ایرانی. به آلیقاپو برمیگرده و سقف‌هایی که ستون‌های نازکی زیرش قرار داره. احتمالاً الان می‌بینیم ما فکر کنیم ما می‌خوایم تعریف کنیم و بگیم اینا معماری انتقادی که داره جلو میبره دیسیپلین معماری. ولی به نظر ما اینطوریه که این داره دیوار رو از پروژه میگیره، از کل پروژه تاریخی معماری میگیره. داره سقف رو از پروژه تاریخی معماری حذف میکنه. داره ستون رو از پروژه تاریخی معماری حذف میکنه. داره پنجره رو از پروژه تاریخی معماری حذف میکنه. و توی ایران هم چنین ویژگی داره. خیلی از دفاتر هستن که همین کارها رو با توجه در واقع به کالچر معماری گلوبال انجامش میدن. ولی تمام اینا که گفتم گاهی در واقع معماری میگفت دلیلش تکنولوژیه. تکنولوژی باعث شده که همه اجزا حل بشن. گاهی زیبایی شناسی پارامتریسیزم، زیبایی شناسی مایع، گاهی عملکرد، به خاطر عملکرد مثلا اون نگاه پاتریک شوماخر مثلا انجام میده. ولی واقعیت این بود که معمار با تلاشی کردن این عناصر معماری بخشی از تاریخ معماری یا به معنی دیگه بدن معماری خودش رو از دست داد. اون یادش اومده بود که چرا لال شده بود. به این خاطر بود که دیگه چیزی نبود که در مورد اون صحبت بکنه و همه تبدیل به یه توده بیشکل شده. قابلیت نامگذاری عناصر از دست رفته بود. در یک کلام معماری کلمات مخصوص به خودش و رابطه‌اش با دنیای فیزیکی رو از دست داده بود. اگه این معمار 1000 ساله
با ناراحتی و حسرت به این نکته مهم دست پیدا کرد که تمام این عناصر اجرایی حذف شده. این دو تا پروژه تو ادامه دارن سعی میکنن مثل خیلی از پروژه‌های معاصر حافظه آسیب دیده معماری رو، یعنی عناصر رو دوباره به پروژه‌های معماری برگردونن. یکی از اونها باغ گردوه که طراحی در واقع سعید احمدیان و امیر نجفیه که سعی میکنه یک خونه برای نگهبانی درست بکنه که توی یک باغ گردو قرار داره. و یکی دیگه یک خانه اشتراکی، یه چیزی بین یک خانه اشتراکی و یک خانه تک خانه‌واره که طراحی امیر جاودان و آتنا چراغ‌قلیه. یعنی اول این دو تا پروژه رو با هم دیگه مقایسه بکنیم. یه پروژه مرکزگرای هندسیه که 4 تا حجم صلح اطرافش قرار دارن و پروژه دیگه یه پروژه کاملا خطیه که یک سری اجزا بهش متصل شدن. ولی اگه بیایم همین اولین پروژه، یعنی پروژه 4x1 رو با دقت بیشتری ببینیم، می‌بینیم چرا این سری ستون‌ها اولا بیرونن، یعنی این ستونایی که اینجا می‌بینیم کاملا بیرونن. انگار مگه ستون نباید داخل باشه تا بار رو حفظ بکنه، چرا اومدن بیرون؟ این سری ستون‌ها از وسط سقف زدن بیرون و 4 بخشی شدن. یه سری ستون‌ها هستن که بالای پنجره انگار که نیمچه ستونن که یه بخشش رفته داخل و هر سوال به این ستون اینجا چیکار کنه. یه ستونیه که بین دو تا واحد فضایی قرار داره. میریم جلوتر، می‌بینیم انبوهی از ستون‌ها توی پلانه. از ستون‌هایی که واقعاً بارسازی دارن، ستون‌هایی که بیرونن و سعی می‌کنن نشون بدن که ستونن، ستون‌هایی که بین در واقع 4 نوع فضا قرار دارن، ستون‌هایی که توی مرکزن و به 4 بخش تقسیم شده. در واقع اینجا ستون ماهیتش رو تغییر میده. انگار معمار به صورت بیمارگونه‌ای هر نقطه هندسی که می‌بینه یک ستون درونش قرار میده. و ستون اینجا دیگه فقط نقش سازی نداره، بلکه معناهای مختلفی رو توی هر بخش هندسی به عهده میگیره. ولی اگه توی اونجا ستون بود که تمام این نقش‌ها رو به عهده می‌گرفت، اینجا بقیه عناصر هم این نقش‌های مختلف رو به عهده می‌گیرن. ولی من می‌خوام فقط روی ستون‌ها در واقع توی این یکی پروژه هم متمرکز بشم. اینجا ستون گاهی نردبون پروژه میشه، گاهی به مشک دوغ تبدیل میشه و ستایش، گاهی به آبخوری پروژه تبدیل میشه. انگار ستون برخلاف اونجا اگه ماهیتش داشته تغییر میکرده، اینجا عملکردهای اضافه‌ای رو به عهده میگیره. اگه ستون برای پروژه 4x1 ماهیتش هی داشته تغییر میکرده و شکل‌های مختلفی به خودش میگرفته که گاهی به در واقع نردرگاه پنجره‌ها تبدیل میشده به صورت افقی، گاهی اوقات به ستون‌های فیک بیرونی، گاهی اوقات به ستون مرکزگرا که ساختار فضا رو تغییر میداده و اینا، که ارجاعاتی هم مثل دفال آتلیه یا در واقع پروژه آیزنمن داره. اینجا ماهیت ستون نیست که تغییر میکنه، عملکردهای ستونه که بیشتر میشه. اگه یه جا انگار ستون کم میکرد وظایفش رو که بارسازی بود و فقط به نقش در واقع ارگانایزر تبدیل میشه، اینجا چند تا عملکرده که روی هم دیگه قرار میگیره و گاهی به نردبون، گاهی به مشت و گاهی به آبخوری تبدیل میشه که ما میتونیم اینو در واقع ارجاعاتش رو ببینیم در هابیتاسیون از دو کوربوزیه ببینیم که توی ونت‌ها و لوله‌ها رو از داخل ستون‌های در واقع پیلوتی رد کنیم. ولی ممکنه یه سوال پیش بیاد، مگه همه ساختمان‌های عادی این عناصر رو ندارن؟ پس دیگه اهمیت این هم صحبت در مورد عناصر چیه؟ سلام، مرسی که اومدید. موضوعی که من راجعش میخوام صحبت کنم معماری عادیه. منظور از معماری عادی چی میتونه باشه؟ همین ساختمان‌های اطراف ما، همین پروژه‌ای که فکر کنم خیلی دم دستی ان یا نه، اما یه موضوع دیگه رو دنبال می‌کنیم. ساختمان‌هایی که همه شهرهای ما رو می‌سازن، روستاهای ما رو می‌سازن و حتی از نظر شما ساختمان‌های آیکونی هم نیستن. اگه به این سه تا پروژه نگاه کنین، احتمالاً از نظرتون سه تا ساختمان خیلی عادی میاد، یعنی نه میخوان خیلی پیچیده باشن، نه متریال خیلی خاصی رو استفاده کنن، نه فرم عجیب غریبی رو تولید کنن، نه هیچ چیز دیگه‌ای. ولی در واقع این سه تا پروژه‌ای که از سه تا پروژه‌های مهم تاریخ معماری هستن. سمت چپ مولر آدولفوس رو می‌بینیم، پروژه وسطی پروژه سوپوس شینو آراز و پروژه سمت راست هم پروژه متسپرونی آدوروسیه.
توی این پروژه ها جاییه که آدولفوس تو پروژه سمت چپ داره به این فکر میکنه که چجوری ایده رمزدن رو پیش ببره. همون پروژه‌ای که از بیرون یه پروژه خیلی عادی به نظر میرسید. چینوارا داره به این فکر میکنه که چجوری از المنت های معماری همونطور که شایان گفت استفاده کنه، چجوری شیب زمین رو به عنوان کف پروژه استفاده کنه. یا اینکه تو پروژه سمت راست روسی داره به این فکر میکنه که چجوری میتونه المنت های فرهنگی شهر مثل پنجره‌ها، سقف و اینها رو توی پروژهش دوباره استفاده کنه. اگه بخوایم تو همین بخش اولی جمع‌بندی کنیم، ما یه ظاهر پروژه رو می‌بینیم که پروژه خیلی ساده بودن که نمی‌خواستن خیلی پیچیده و عجیب غریب باشن، ولی وقتی پروژه رو از نزدیک‌تر دیدیم یا مدارک پروژه رو دیدیم چقدر این پروژه ایده‌های جالبی دارن پیش می‌برن. بیاین همین موضوع رو تو دو تا پروژه با هم مقایسه کنیم. پروژه سمت چپ پروژه پولی هاوس دفتر معماری پزو است و پروژه سمت راست ویلای هنوزه که توی رامسر ساخته شده دفتر MRK. اگه دقت کنین پروژه سمت راست داره سعی می‌کنه خیلی پیچیده باشه، فرم‌های عجیب غریبی تولید کنه، صفحات رو با هم ترکیب کنه، با درخت و اینها ترکیب بشه و تو عجیب غریب بودن هم واقعا موفقه. یعنی میتونه یه ساختمانی باشه که تو ذهن‌ها میمونه. ولی تو پروژه سمت چپ یه مکعب خیلی ساده رو می‌بینیم که چند تا پنجره مربعی داره، با بتون ساخته شده، رد آب بارون روش هست، خیلی تمیز هم نیست، کثیفه و اصلا نمیخواد خیلی تمیز و دقیق و اینها باشه. یه لول پیش بریم و تصاویر داخلی و تصاویر پروژه رو ببینیم. جایی که توی پروژه پولی هاوس ما داریم این مسئله رو می‌بینیم که معمار داره به این فکر میکنه که چجوری میتونه سکانس ویو بسازه، چجوری میتونه ارجاع بده به معماری قبلی خودش، چجوری میتونه ایده رمزدن رو پیش ببره و موضوعات از این قبیل. و توی پروژه سمت راست انگار که از این موضوعات خبری نیست یا ما نتونستیم بفهمیم. اگه پلان ها رو مقایسه کنیم با هم باز یه موضوع جالب دیگه پیش میاد. جایی که توی پروژه سمت راست توی ویلای هنوز یه پلان تیپیکال می‌بینیم که سعی می‌کنه با هر روشی که شده با تلاش زیاد خودش رو به اون نمای پیچیده برسونه، یعنی خودش رو هر جور که میتونه وصل کنه به اون نما و فرم پیچیده‌ای که ساخته. در مقابل پروژه سمت چپ که یه پروژه خیلی ساده بود انگار، می‌بینیم که نه، این پلانه که داره ساختار فضایی رو شکل میده و پروژه رو میسازه و فکر کنم تفاوت پروژه ها واضح باشه. یه ذره پیش میریم و به ایران نگاه میکنیم، به ایران بعد سال 57 جایی که انقلاب شده و بعدش هم 8 سال جنگ داشتیم و بعد 8 سال جنگ کشور میخواد فقط بسازن توش، یعنی کاراکتری به اسم معمار گم شده توی این 10 سال و ما شخصیتی به اسم معمار نداریم دیگه. دولت میخواد بسازه، مردم فقط میخوان خونه بسازن و اهمیتی نداره کی میسازه و چجوری میسازه. تا اینکه یه شخصیتی ظهور میکنه و حداقل تو بخش خصوصی و میاد در نقش یه قهرمان میخواد که ارزش معمار رو برگردونه و پروژه ها رو دیگه معمارها بتونن پروژه ها رو پیش ببرن. این آقای دلیری هستن که احتمالاً همتون میشناسید. ایشون با استفاده از معماری کلاسیک غرب و استفاده از متریال‌های گرون تو منطقه‌ای که تهران شروع به ساخت و ساز میکنه و واقعاً تاثیرگذار است و ارزش معمار رو حداقل تو بخش خصوصی تو ایران برمیگردونه و باعث میشه که مردم از یه جایی به بعد انگار که برای معمار و معماری پول هزینه کنن. ولی خب مسیری که ایشون رفتن رو شاید مسیری نبود که ما دوست داشته باشیم یا جالب باشه. دلیلی میتونست به آدمای قبلی خودش مراجعه کنه، به شهری که تو همون شهر امثال وارتان و پداکار داشتن یه سری ویله ها و یه سری خونه ها میساختن که خیلی ایده های جالبی رو داشتن پیش میبردن. در مقابل دلیری یه جریانی میخواد شکل بگیره که بگه که این معماری که داره انجام میشه معماری ما نیست، ما معماری یه چیز دیگه بود و ما فلان بودیم و اینها. ولی در واقع این جریان که اکثر پروژه هاشون هم هستن و فکر می‌کنم از یه اسلاید اگه می‌خواستم پروژه بذارم خیلی خیلی بیشتر می‌شدن، جریانی هم که میان رو همون ساختار فقط یه پوسته طراحی می‌کنن، یعنی ساختاری که دارن استفاده می‌کنن چه تو فضا، چه تو پلان، چه تو اکستراکچر یا هر فضای دیگه‌ای همون ساختاریه که فرض دلیری استفاده می‌کرد، فقط میان پوسته رو عوض می‌کنن، یعنی یه ساختاری که فقط پوسته‌اش عوض شده و اتفاق جدیدی براش نیفتاده.
موضوعی که من امروز یعنی میخوام راجبش صحبت کنم و تا الان بحثم راجبش پیش برده بودم معماری عادی بود. احتمالاً عادی بودن نوع‌های مختلفی داره و با توجه به موقعیتی که قرار میگیره میتونه متفاوت باشه. امروز دو مدل عادی بودن رو من دارم بحث میکنم براتون. یه معماری و دو تا پروژه توی همین شهر تو همین استان گیلان هستن. و میخوام دو مدل عادی بودن اینجا رو معرفی کنم. یه عادی بودن عادی روستاییه که تو پروژه سمت راست تصویر سمت راست می‌بینید، یه ساختمون با بلوک‌های سیمانی و سقف شیبدار. و یه مدل عادی بودن هم عادی بازاریه که سعی میکنه خودشو بزک کنه، انواع متریال‌ها رو استفاده کنه و تا جایی که میتونه شلوغ باشه. پروژه اول پروژه گل‌های توی خونه است. کار استودیو دایه‌ها شایان مرتم که با همکاری امین جاودان و رضا صدیقی کار شده. ببینید اگه این پروژه نگاه کنی یا دقت کنی بهش، یه پروژه خیلی عادیه. از بلوک‌های سیمانی استفاده شده، یه سقف شیبدار داره و از دو بخش گلخونه و خونه ساخته شده. و اصلا پروژه تلاش نمی‌کنه که خیلی پروژه از لحاظ فرمال پیچیده باشه یا عجیب غریب باشه یا هر شکل دیگه. ولی اگه یه ذره بیشتر پیش بریم و به پلان خونه نگاه کنیم می‌بینیم که نه، اینجا برعکس پروژه‌هایی که نشون دادم و سعی می‌کردن شلوغ باشن، این پروژه سعی می‌کنه ایده‌ای داشته باشه. پروژه از دو بخش تشکیل شده. یه بخش گلخونه و یه بخش خونه که دو تا مربع 10 در 10 هستن که با یه دری از هم جدا میشن. برعکس بیرون ساده پروژه داره سعی می‌کنه که به معمارهای قبلیش ارجاع بده، به روسی ارجاع بده. چجوری به این فکر می‌کنه که چجوری می‌تونه از المنت‌های معماری استفاده کنه. دری که توی پروژه می‌بینیم موقعی که بسته است دو فضای جدا از هم رو می‌سازه و وقتی که در باز میشه امتداد این دو تا فضاست که داره کلیت فضا رو شکل میده و پروژه رو شکل میده. تصاویر داخلی پروژه رو می‌بینیم، جایی که شایان و بقیه بچه‌ها دارن به این فکر می‌کنن که چجوری می‌تونن المنت‌های معماری رو به شکل دیگه استفاده کنن. جایی که توی این تصویر درها بسته است و توی تصویر بعدی درها باز میشه و امتداد دو تا فضا تو همون میتونیم ببینیم. مقاطع پروژه رو میبینیم و بکنم این پروژه چیزی موضوع جدید داره ساخته میشه و برای من چون این پروژه که واقعا به شخص خیلی پروژه رو دوست دارم، خیلی منتظرم که ببینم این پروژه کی تموم میشه و از نزدیک پروژه رو تجربه کنم. این پروژه تو منطقه لالکا اگه درست میگم داره ساخته میشه و فکر کنم تو سال جاری تموم بشه ساختش. پروژه شماره 2 پروژه خانه بازاری شماره 1 هست، دفتر معماری سیتیزی پوریا شقاقی. همونطور که از اسم پروژه پیداست، اصلا پروژه تلاش نمی‌کنه حتی پروژه تو اسم هم پروژه خاصی باشه و اسمش پروژه خانه بازاری شماره 1 و به این دلیل اسمش شماره 1 که شاید احتمالاً می‌خواد ورژن دیگه‌ای هم ازش ساخته بشه. این پروژه برعکس پروژه قبل که به این شکل بود که می‌خواست که از معماری عادی حاشیه و روستایی استفاده کنه، به این موضوع فکر میکنه که چجوری میتونه از معماری عادی شهری یا بازاری استفاده کنه. جایی که توی معماری بازاری ما با یه سری کارفرما مواجهیم که خواسته‌های مشخصی دارن. من استخر میخوام، من اتاق مستر میخوام با همون دستشویی احتمالاً شیشه‌ای، من آشپزخونه اوپن فلان میخوام، من پله‌گرد میخوام که دوبلکس باشه پروژه‌ام و همه اینها. پوریا داشت تو این پروژه به این موضوع فکر میکنه که چجوری میتونه رو همین خواسته‌های کارفرماها دست بذاره و این موضوع رو به شکل خیلی اکستریمی پیش ببره. روشی که کار میکنه این که میاد هر کدوم از خواسته‌های کارفرماها رو توی یه باکس یا توی یه اتاق جا میده. یعنی استخر خودش میشه یه باکس، آشپزخونه میشه یه باکس، اتاق میشه یه باکس و همه اینها چون کارفرماها دوست دارن پروژه‌هاشون دوبلکس باشه تو دو طبقه انجام میده و با یه پله‌گرد اینا رو به هم وصل میکنه. به این فکر میکنه که چجوری میتونه این باکس‌های جدا از هم رو که تبدیل شدن به 6 تا باکس به هم وصل کنه. به نظرش راحت‌ترین روش یا بهترین کاری که اینا از طریق عضلاشون به هم وصل بشن و اون فضای رابطه بینشون تبدیل به یه مثلث میشه. به همین سادگی. و پروژه همونجور که توی تکسچرهای کفش هم می‌بینیم
داره سعی میکنه استفاده از متریال رو باز به اکستریم ترین حالتش برسونه. یعنی اینقدر رو این امر بازاری بودن و عادی بودن میخواد تاکید کنه که از توش دوباره یک پروژه معماری تولید کنه. این جایی که اینجا می‌بینیم پروژه برای قسمتی که اتاق نشیمن قرار داره یه تکسچر کف داره، اتاق یه تکسچر کف و آشپزخونه و بقیه فضاها. همونطور که گفتم با توجه به خواسته کارفرما و اینکه کارفرماها دوست دارن این پروژه ها دوبلکس باشن، یا این شانس هم به کارفرماها میده که تو پروژه رو توی 2 طبقه اجرا کنن و همون موضوعی که میخوای رو تو اکستریم ترین حالت ممکن به تو ارائه میدن. و این تصاویر داخلی سلام. بیایم با هم دیگه فرض کنیم که کارآگاهی هستیم که دنبال رد و اثر یه انسان در این فضا می‌گردیم. احتمالاً اولین چیزی که دنبالش می‌گردیم رد پاست. اما اگه دنبال رد و اثر یه تمدن یا یه شهر باشیم دنبال چی می‌گردیم؟ میخوام براتون یه داستانی رو تعریف کنم که تو مقدمه کتاب ششم ویتروویوس اومده و این یه ترسیمیه که در رابطه با اون داستان کشیده شد. داستان خیلی ساده راجع به یه فیلسوفیه که با چند تا از رفقاش در یه ساحلی گم شده بودن و اونجا به یک پلانی برمیخورن که در اونجا فیلسوف داد میزنه که دوستان امیدوار باشید من رد پای انسان رو. مفسرهای رنسانسی زیادی راجع به این داستان حرف زدن، اما یکی از اونها این چنین اعتقاد داشت که در واقع چیزی که فیلسوف دیده رد پای ذهن انسان. حالا بیایم واقعا فکر کنیم که رد پا چیه؟ رد پا انگار سطح تماس کف پای ما روی زمینه که مرزبندی های تن ما رو با فضا تعریف می‌کنه. و وقتی برگردیم به این تصویر و فکر کنیم به این که فیلسوف چی دیده، به این فکر میکنیم که انگار معماری هم داره همین کار رو میکنه. یعنی پلان برای معماری هم داره همین کار رو میکنه. چطور به وسیله عناصر خودش و پرس کردن این عناصر روی زمین داره هندسه خودش رو با هندسه طبیعی و هندسه های دیگه‌ای که توی محیط وجود داره مرزبندی میکنه، مرز خودش رو با اونها نشون میده و سعی میکنه با اونها رابطه برقرار. اولین پروژه‌ای که امروز قرار راجعش حرف بزنیم پروژه خانه شیخ‌ها علیرضا خلعت‌بری. خب بیایم با هم دیگه ببینیم که این تو این پلان چی می‌بینیم. 3 تا حجم هندسی که درون یک پاکت کشیده قرار گرفتن و این پاکت کشیده که خودش به وسیله آکس‌های پانچ شده و آکس‌های دیداری رو به وجود آورده و حتی این آکس‌های دیداری که از درون این اشیا هم عبور کردن و فقط به پاکت خلاصه نشد. اگر از هندسه دایره و مربع بگذریم، اون شکل خونه که همیشه ما در واقع در نما می‌دیدیم این بار توی پلان این پروژه داره خودش رو نشون میده. این فضا، هر کدوم از این فضاها مربوط به کاربری‌های متفاوت استراحت، کار و زندگی هست. به شکل وسواس‌گونه‌ای تکرار شدن این اشکال رو در این فضا می‌بینیم. اینکه چطور این هندسه دایره، خونه و مربع حتی توی عناصر این پروژه هم سعی کرده که رابطه‌های خودش رو نشون بده. و اما وقتی که پاکت پروژه رو برش میدیم و بریم داخل پروژه رو ببینیم، اونجا متوجه میشیم که این دایره در واقع یک استوانه‌ایه که از درون این پاکت خالی شده و سعی کرده یک حیاتی رو در درون این پروژه به وجود بیاره. و اون 2 تا فضای دیگه تونستن فضاهایی باشن که کاربری‌های دیگر رو توی خودشون جا و اینجا میتونیم رابطه هر کدوم از این فضاها رو با هم دیگه ببینیم. این آکس‌های دیداری که راجبشون حرف زدیم توی در واقع این تصویر خیلی خوب خودشون رو نشون میدن توی این تصویرهای داخلی پروژه و همینطور درک ما از اسکیپ. اما این اشکال خودشون رو محدود به درون پروژه نمی‌کنن، بلکه از پاکت پروژه بیرون میزنن و سعی میکنن که تناسبات
و تناسبات جدیدی رو برای این پروژه به وجود بیارن، چرا که 1 متر فاصله گرفته این پروژه از زمین و سعی کرده که یک دید متفاوتی رو برقرار. پروژه بعدی که امروز راجعش حرف می‌زنیم پروژه ویلا سه چشم کار استودیو لایه‌ها شاید قطعاً با همکاری مریم صحت هستش. خب اگر بیایم به یکی از نماهای این پروژه نگاه کنیم، به نظر میرسه که انگار یه خونه است که در کنار یه خونه دیگه قرار گرفته و خب خیلی عادی شاید به نظرمون برسه، اما وقتی که به نمای دیگه این پروژه نگاه می‌کنیم اونجا انگار به نظر میرسه که این دو تا خونه به هم دیگه چسبیدن و ما در واقع با دو تا خونه مواجهیم. اما وقتی باز نمای دیگر رو نگاه می‌کنیم متوجه میشیم که نه، یه قسمت میانی وجود داره که این دو تا رو به هم متصل کرده، پس در واقع ما سه تا خونه. وقتی که توی پلان میایم متوجه میشیم که این سه تا خونه یک حیات مثلثی شکل هم در وسطشون ایجاد کرد. حالا ماجرا چیه؟ ماجرا از این قراره که توی اون مجتمع مسکونی که در واقع مجتمع ویلایی فکر می‌کنم بوده که اونجا در واقع بچه‌ها داشتن طراحی می‌کردن، یه قانونی وجود داشته که اجازه نمیدادن که چندین تا ساختمون اونجا ساخته بشه و اجازه میدادن تنها یک بنا در اون زمین ساخته بشه، چرا که فکر می‌کردن اینا ممکنه بخوان تفکیک کنن و جداگونه استفاده میشه. و به همین دلیل بچه‌ها ایده‌ای که در واقع داشته، استراتژی که این پروژه داشته این بوده که چطور بتونه در این حال که سه تا به نظر برسه، وقتی که پلان پروژه رو می‌بینیم در نهایت شگفت زده بشیم که چطور هر کدوم از این ست‌ها تونستن در این حال که ست‌های به صورت مستقل هویت خودشون رو نگه دارن بتونن با همدیگه هم به همدیگه ارتباط پیدا کنن. اینجا توی این پلان به واسطه یک راهرویی داریم می‌بینیم که چطور اینها به همدیگه متصل شدن و همینطور عمق این فضا که به واسطه این آکس سعی شده که از بین نره و در عین حال این ارتباط فهمیده بشه. اما وقتی که می‌بینیم توی پلان طبقه بالا این قضیه خیلی تشدید پیدا می‌کنه، یعنی حتی اون دیوارهای پارتیشن بندی شده هم از اینجا برداشته شده، پارتیشن بندی کننده و همینطور که بتونه این فضا به صورت یک پارچه فهمیده بشه. وقتی که به حجم پروژه نگاه می‌کنیم میشه این موضوع رو کامل دید که چطور دغدغه طراحی این پروژه این بوده که این سه تا به صورت مستقل خونده بشه و همینطور المنت هایی که حالا بچه‌ها در موردشون بیشتر صحبت کردن و چطور تونسته تأسیسات پروژه و موضوعات دیگر رو بتونه توی این استوانه‌ها جا. خب اگر بخوایم این دو تا پروژه رو در کنار هم دیگه ببینیم، به این موضوع میتونیم فکر کنیم که یک کل که اجزای درونش سعی میکنن خودشون رو نشون بدن، یعنی خونه شکل‌ها و با یک سه حجمی مواجهیم که تلاش میکنن یک پارچه خونده بشن، یعنی ویلای سه چشم. و اگر توی پلان پروژه پلان هر دو اینها رو بخوایم با هم مقایسه کنیم، اگر ویلای سه چشم یک کل یک پارچه است که اتفاقا تلاش میکنه خالی بمونه، توی خونه شکل‌ها ما اشکال هندسی رو داریم که در سراسر این پروژه تلاش کردن که تکرار بشه. در آخر باید بگم که همونطور که سیلویا لاوین یکی از نظریه پردازان شناخته شده معماری میگه، پلان مهمه اما پلان مثل یه بذری میمونه که باید کاشته بشه و برای اینکه به یک درخت تنومندی تبدیل بشه نیازمند مراقبت. همه اینها یعنی معماری غیر ایرانی با همدیگر، در دیوار، پنجره، معماری عادی و ترسیم پلانی و پلان ترسیمی موضوعاتی هستن که ما فکر کنیم باید در رابطه باشیم. ممنون هستم. تشکر کنم از اساتید و همینطور شما که موندین و حوصله کردین 5 تا در واقع یه ساعت رو به 20 دقیقه گوش دادین و الان اگه پرسشی دارین ما خیلی خوشحال میشیم که بتونیم دیالوگ برقرار کنیم با هر کسی صحبت کنیم. معمولا توی هاروارد وقتی لکچر رو می‌بینم اینطوریه که تا 5 تا سوال نشه ما پا نمی‌شیم بریم. خب مثلا همین حالا هر جایی که خودتون سلام
خبره؟ یکی می‌کنه سواله میگه یه چیزی شما اومدید در رابطه با این موضوع صحبت کردید یاد اون حرف که میگه معماری بوده تا قبل این یک کاغذ سفید برداریم و از الان هر چیز جدیدی اون معماری که تو اسپانیا ساخته میشه میتونه باید بیاد توی شما هم ساخته. خود این تناقض وجود نمیاره که ما این کانتکست یا اون زمینه‌ای که شما نقدش کردید اینها بحث در دیسیپلینی معماری بیاد اضافه بشه این خودش یک این خط فکری بره جلو خودش جایی نداره که این کانتکست رو ما بیخیال بشیم. حقیقتش که فارسی ما دو تا لغت رو روی هم یه هم معماری کانتکستوال و هم ورنکولار رو میگیم با هم میگیم معماری زمینه‌گرا. این یکم باعث کشف فهمی کانتکستوال ساختمونی میشه که آقا داره به اطرافش اهمیت میده، داره به اقلیمش اهمیت میده، محیطش اهمیت میده. الان من توی شهر توی یه ساختمون بسازم اگه پا و قوس بزنم توش اتفاقا کانتکستوال نیست، چون توی محیطش چه معنا داره من بیام بدونم با چی داره ارتباط برقرار میکنه. محیط ما اینه نه، حتی خیلی اوقات با الگوریتم هم دیگه اونجا ارتباط برقرار نمیکنه، ولی چون فرم زده انگار این سوال رو دیگه ازش نمیپرسن، میگن اوکی تیک خوردی معماری زمینه‌گره، در حالی که نه این معماری کانتکستوال نیست. اتفاقا این مسئله علمی هیچ توجهی نمیکنه، داره صرفا نمادهای سیمبولیک به تاریخ ایران. ما مثلا اینه مسئله مثلا با خود کانتکستوال بودن چرا اصلا فکر می‌کنم عمیقا فکر می‌کنم واسه ما بیشتر مونده داره. شما میگید که یک پوسته‌ای رو ما فقط ایجاد می‌کنیم که درونش توهیه، هیچی نداره. یک معماری منطقی که حالا پلن همه چیز اوکیه، نمیدونم راپله ضوابط اینا رو همه رو داره رعایت میکنه، فقط یک پوسته ظاهری یا یک نمایشی از ارجاع به معماری جفتشون حقیقتش میتونه داره من هم این معماری کلاسیک همین معماری مدرن هیچ فرقی نمیکنه توی جفتشون قابل تفکرن به معنای واقعی قابل. حالا شاید تک پروژه خوب باشه، من در کلیت میگم ما مثلا اینجوری نیستیم بگیم معماری کلاسیک نما رو چقدر بده وای حالا نما مدرن نه، با جفتشون اگه فکر نشته باشن یه چیز زندگیاری کنه فقط صاف بکشید هیچ آقا یه چیزی هم من اضافه کنم هر چیزی نیاز به نقد داره. یعنی ما اتفاقا چرا اومدیم دو دانشگاه؟ به این خاطر که ببینیم تا الان که این فکرها رو کردیم، کار کردیم، خوندیم، نوشتیم هر چیز دیگه‌ای کجاست که شما میتونید به ما ضربه بزنید. خب برای همین مسئله اصلی برای ما اینه که ما بگیم اگه چیزی هست و مطمئنا سوالم اینه که توی اسکریپشنیتی در مورد بازنمایی هم نوشته بودیم. مثلا تو توضیحاتتون بازنمایی همون معنی که حالا بخواد به تصویر کشیده بشه، پروژه به شکل انتقادی، در مورد اون هم آیا مد نظرتون بود یا اصلا کلا منظورتون این بود که صرفا ببین اونطوری که حداقل معماری فکر می‌کنم که معماری کلاً کارش ریپرزنتیشن، یعنی کارش بازنمایی به هر حال یک نوع فکرهایی هست، یه سری ایده‌هایی وجود داره که به یک شکلی باید اونها رو ریپرزنت کنیم و خود پلان هم به نوعی ریپرزنتیشن فکر اون ذهن، همونطوری که حالا من روایتی سعی کردم بگم انگار ریپرزنتیشن ذهن اون معماره که حالا با وسیله یه سری عناصر انجام شد. این به صورت کلی نمیدونم حالا تا چه حد من یه چیزی که خب خیلی خوب بهش اشاره شد این غنایی بود که به حالا یک سری اجزا و عناصر معماری داده شده در دیوار پنجره، چون که گفتیم یه سری جریان ها مثل پارامتریسیزم مثلا اینها باعث شدن که در واقع اینها موجودیت خودشون از دست بدن، انگار اینجوری عقیم شدن، ناقص شدن و حالا ما اومدیم بالا تو این پروژه ها بهشون اشاره کردیم، بهشون موجودیت دادیم. اما خب اینو جالبه و یه جایی احساس میکنم که مثلا اینو بعضی موقع جدا از فرم میبینم، احساس میکنم فرم گمه برام و این تعریف از فرم هم میبینید؟ آره، دلم میخواد که بین فیگور فرم
با هم خیلی تفاوت آره، داره. ما خیلی پروژه‌هاشون- آپارتمان دیدیم اینجا مشابهت داره و همپوشانی الهی داره. آره واسه مطلب یه چیز دیگه هم کامل یه چیزی این که برام الان فعلا مشخص شده با توجه به صحبت شما رسانه‌ای که دارید ازش استفاده می‌کنید رسانه معماری یعنی ارجاع به معماری. آیا مثلا چون نقاشی ما هم ارجاع داشتید ایجاهای نشون دادید آیا میخوام ببینم که از رسانه تحت تاثیر رسانه دیگه‌ای هم هستیم یعنی پروژه ها هستن با رسانه‌های دیگه‌ای هم دارن مثلا سینما تئاتر نقاشی با اونها هم دارن برقرار میکنن. یه دوستان به او کی جواب یکی اینکه مثلا یه سری واژه‌ها هست مثلا فورم. اوکی. این واژه مثلا در طول تاریخ معناهای متفاوتی گرفته. یعنی شما از رساله ویتروویوس شروع کنید برسیم آلبرتی، سرگیو، نمیدونم برنینی، هر کدوم از این رساله ها رو که می‌کنه فرم برای اونها یک کانسپشنی از در واقع سوژه خودشون به عنوان معماره. و ما 5 تا هم یک کانسپشنی از فرم رو داریم. لزوما این کانسپشن تنها کانسپشن یا تنها مفهوم پردازی نسبت به فرم نیست. خب ما فرم رو خیلی تکه تکه می‌بینیم. یعنی ستون، در، دیوار، پنجره، سقف. چرا این کارو می‌کنیم؟ چون ساختمون نزدیکه به این تکه تکه‌ای و ما نمی‌خوایم آرکیتکچر و بیلدینگ رو از هم جدا کنیم بگیم اینا دو تا چیز خیلی متمایزن. به خاطر اینکه خیلی دوست داریم رابطه با شهر، با سابرب، حاشیه شهر اینا مستقیم برقرار بشه. و این برای همین فهم ما از فرم عناصر معماریه، نه چیزی بیشتر نه چیزی کمتر. که این عناصر معماری در رابطه با روابط هندسی و ساختار فضایی پروژه معماری تولید میکنه و بعد متریالی که میاد و مسائل ایده ها رو به نظر من شدیدترش میکنه. شاید این یه بخش مدیوم شاید علیرضا بهتر باشه، ولی فقط میتونیم اینو من میتونم بگم که نه مثلا سینمای نئورالیستی خیلی روی خود من به صورت شخصی تاثیر گذاشته، مثلا کارهای دسیکا، فلینی، روسلینی و اینا، ولی معماری برای ما از همه چیز آره در واقع یه جورایی چیزی که ما خواستیم بیان کنیم تاکید روی انگار این اهمیت از دست رفته معماری بوده. برای همین که تاکید ما الان بیشتر روی معماری بود، ولی طبیعتاً تمامی چیزایی که ما می‌کنیم اینا با هم ارتباط دارن. گاهی اوقات آگاهانه میریم به مدیوم‌های دیگه. مثلا من مارسل دوشان مثال زدم که شادگاناس چجوری رفته و گاهی اوقات هم به صورت ناخودآگاه به واسطه علاقه‌ای که ما توی هر زندگی شخصیمون داشتیم، مثلا شاید امیر روانکاوی، امیر دیگه ادبیات، اینا توی زندگی شخصی وجود داره و میشه شاید تاثیرش رو توی کارم دید. ما چیزی که توی اصول معماری ارگانیک از رایت خوندیم در دوران مدرن این بود که تابعیت از سنت نه تقلید از سنت، که این فکر ما رو به سمت پست مدرن بود. چیزی که ما الان هستیم اینه که من فکر می‌کنم ما باید به گذشته‌مون هم نگاه کنیم. حالا طبق چیزی که من از لکچر به شما برداشت کردم این بود که کلاً گذشته رو یه چیز سفیدی ببینید یا بخواید اونا رو کنار بذارید یا از معماری ایرانی به اون شکل نگاه کنید یه جوری جای معماری ایرانی توش خالیه. من فکر میکنم معماری ایرانی با مسیری که معماری غرب پیش گرفته یکم شکل و شمایل جدایی داشتن. حالا هویتشون قطعا یک چیز بوده ولی شکل و شمایل جدایی داشتن. فکر میکنم حال و هواشون متفاوت و نمیشه یک جور گفتش که پس این نوع معماری برای همه جای دنیا جواب بوده، چون اون هویت هم باید باشه. مرسی که سوال پرسیدی. فکر میکنم ولی ما همونه که من خودم خیلی به معماری ایرانی و معنا علاقه‌مندم، مطالعه میکنم و به هیچ ما فکر نمی‌کنم هیچ کدوم از ما بیاد بگه آقا معماری ایرانی سفید بذارینش کنار. اصلا نمیتونم من حسابم طراحی بکنم. من خودم اصلا برنامه‌ام ریسرچ بیس بوده مثل معمارای ایرانی همه رو رفتم دیدم اجنسیون کار کردن. من خیلی دوست دارم ارجاع بدم به ساختمانی که سر انقلاب مثلا این ساختمان ساخته شده من بیام بالکنش بردم دوستم علاقه شخصی می‌کنم. ولی مسئله‌ای که
دو تا موضوع هست. یکی اینکه آقا من کاری که دارم میکنم، یکی که ما داریم پرزنت میکنیم، مثل ببین الان خیلی ترنده تو ایران. خب یه موضوعی اینکه حالا ما بیایم تاقوس و اینجور چیزا بدیم. ما داریم از این تاقوس مثلا ما حالا میتونیم یک پلان داشته باشیم که فکر کنیم اون پلان، اون شکل شمایل اون پلان میتونیم مثلا در یک کاربری دیگه اصلا استفاده کنیم. یک جور نه که صرفاً از المان‌هاش استفاده کنیم. ببین در کلیت اول از همه پیش‌فرض اینه که ما 5 نفر داریم تو فکر می‌کنیم یه شخص دیگه میتونه کاملا یک زاویه دیگه به معماری نگاه بکنه و در نهایت شهر و معماری نیاز داره به طرز فکرانی متفاوت. قرار نیست که یک طرز فکری بشه پرفکت و بقیه بخوام تعمیل کنن. نه، ما صرفا داریم مسائل میگیم. در نتیجه اصلا دنبال خوب و بد اونها به اون شکل نیستیم که میگیم خط بزنیم. و دیگه چیزی برای یه چیزی ما تو پروژه ها حتی تو نمونه هایی هم که گذاشته بودیم خیلی ارجاع داده بودیم، یعنی اصلا یه بس ارجاع بود، یعنی اینجوری نیست که ما یه گذشته سفیدی داریم و به پروژه های ایرانی هم میتونیم ارجاع بدیم. فقط گذشته ما با گذشته آدم‌های دیگه ممکنه یکم فرق کنه. گذشته‌ای که ما در نظر داریم یه گذشته جنراله. ما مثلا ما اولا به شما اگه بگم معماری ایرانی چیه، شما سریع میگین طاووس، نمیگین پولابکار، نمیگین بارتان هومانسیان، نمیگین گابریل گورکیان. چرا؟ چون این ایدئولوژی که از بودن قبل از حتی انقلاب 57 توسط کانسرواتیوهای مثل کامران دیبا پدید اومده. خب که معماری ایرانی رو ما بس کنیم به یک دوره خاصی. اوکی، این اولین قدم برای اینکه یکم به نحوه گذشته‌ای که ما داریم فکر می‌کنیم نزدیک بشیم. گذشته دوم من میتونم توی پروژه Uncomplicated Project of Modernity هاورماس بگم که هاورماس اونجا یک نکته خیلی خیلی مهمی میگه از مدرنیسم همه چیز تغییر کرد. خب این تغییر یعنی اینکه گذشته من با گذشته یه نفری توی آمریکا تفاوت و تمایزش خیلی کمتره الان تا مثلا 100 سال پیش. من الان از صبح تا شب توی اینستاگرام هستم، نه توی دنیای واقعی. خب بخش اعظمی از من حداقل. به همین خاطر این گذشته رو من اینطوری میگم. یه چیز دیگه راجع به ارگانیک آرکیتکچر گفتیم. خب ارگانیک آرکیتکچر رو برونوزوی توی ایتالیا خیلی سردمدارش بود و اصلا فرانک لوید رایت دلیل اینکه اینقدر معروف شد حداقل توی اون دوران به واسطه در واقع اون جریان آرکیتکچری بود که برونوزوی توی ایتالیا به وجود آورد. برونوزوی دلیل اینکه این کارو کرد شما باید هیستوریکال اریا یا اون کانتکست تاریخی که برونوزوی اینو نوشته رو داشته باشید. اون زمان در واقع موسولینی در واقع قبل از اینکه برونوزوی بیان موسولینی‌ها بودن و معماری راسیونال رو سردمدارش بودن. مثلا کسایی مثل لویجی فیجینی، مثل آدالبرتو لیورا، اینا آدمایی بودن که داشتن راسیونال کار می‌کردن. و دلیل اینکه زوی ارگانیک آرکیتکچر فرانک لوید رایت رو میاره بالا برای اینکه یه جورایی یک جنگ ایدئولوژیک بذاره با در واقع گروپ 7 و ایتالیای راسیونال. یعنی واقعیتش حتی ما هم که اینجاییم یک تهمانده ایدئولوژیکی داریم که داریم این حرفا رو میزنیم. اینطوری نیست که خام فقط به خاطر اینکه معماری اینطوریه داریم این صحبت‌ها رو میکنیم. این بخش‌های مختلفش بود و اینکه اون معماری ایرانی و معماری غربی که میگی، ما معماری راجعش صحبت می‌کنیم، نه معماری ایرانی نه معماری غربی. معماری مثلا شینوهارا رو اگه من ارجاع میدم بهش، شینوهارا لزوما یک معمار ژاپنی که در ژاپن داشته خونه سقف شیب‌دار میساخته نیست. همینطور که لوکوربوزیه ویلاساوا رو که دارم بهش ارجاع میدم، اونم یک معمار پاریسی که توی فرانسه داره کار میکنه نیست. همونطور که اون زمان فیلیپو دلورم که توی فرانسه بوده توی قرن 17 رساله سربیو رو که استادش بوده ور می‌داره، میگه چی کارا کرده و میاد روش دوباره یه ریرایت انجام میده، دوباره می‌نویسه. اون فرانسه است، اون ایتالیاه. این دو تا هم نمیگن ما غربی هستیم، می‌نویسن. یعنی برای همین این طرز تفکر غربی شرقی ایران یه نکته دیگه هم که من بگم جالبه. آقا اصلا عیبش چیه؟ این معماری دولت، من میگم تا اینکه ما بیایم بگیم معماری مسئله ایدئولوژیک داشته باشه یکم باز زاویه گرفتم، ولی عیبش چیه؟ معماری هم ایدئولوژیک باشه به جای اینکه معماری باشه. مشکل اینجاست که اصلا ما تو تاریخ خود ایران داریم دیگه. وقتی که معماری ایدئولوژیک میشه قادر به بهانه اسلام بود. مثلا وقتی که پهلوی حکومت پهلوی قدرت گرفت، اون موقع دیگه ثبت آثار ملی و اینا بورس شده بود. فرانسوی‌ها اومدن یه 259 تا ساختمان تو تهران ثبت شد. هیچ کدوم این ساختمان‌ها قاجاری نبود. اومدن گفتن آقا همه ساختمان قاجاری بی‌ارزشن، همه رو خراب بکنید. دروازه تهران مثلا خراب شدن، همشون دروازه جدید بسازیم.
معماری پهلوی. بعد حالا مثلا جمهوری اسلامی میاد دیگه آقا معماری پهلوی بی‌ارزش، خب ما اونو خراب می‌کنیم، معماری ارزشی چیه 300 سال. ببینید اینا مسائل ایدئولوژیکه. با 40 سال دیگه میاد میگه آقا ساختمون طاووس اسلامی بی‌ارزشه، خرابش بکنیم یه چیز دیگه. ما اصلا نمی‌خوایم درگیر این مسائل بشیم. معماری فرقی نمی‌کنه که ایدئولوژی پشتش چی بوده. ما داریم در مورد فضا و این چیزا صحبت می‌کنیم. اگه بخوایم بچسبیم به ایدئولوژی نمیتونیم دنبال دار بشیم. 30 سال دیگه دوباره. و دلیل در اون پوستی که اینقدر توی معماری ایرانی واقعا نمیشه همین، چون معمارا چیز شدن، سیاست زده شدن به معنی واقعی. تلاش ما یکم از اون یه مسئله دیگه هم وجود داره، این کار معماری بومی و قدیمی رو بیشتر میسایی رو برنمیگردیم. این سالی که از بهمان مؤسسا پرسیدگی در مورد هنر، مثلا این بهمان مؤسسا که همشهری شما گفته بود که اون موقعی که این هنرها یا حالا این معماری یا معماریان ساخته میشد یه سری علل و موضوعات و دلایلی داشته که منجر میشد که اون ساخته بشه. این علل و دلایل الان دیگه نیست که من برم سراغش. و حتی حالا در جواب سوال شما هم می‌خواستم اینو بگم، ایستگاه مترویی که من نشون دادم که تاب و قوس داده، چرا باید این اتفاق معماری زمین‌نگران نیست، بومی هم نیست، چرا باید توی کانتکست خیلی مدرنیستی تهران بیاد همچون تاب و قوسی زده بشه؟ اینا دقیقاً تفاوتیه که ما سعی می‌کنیم با اون نگاه کارا نشون بدیم داشته باشیم و اینو ناشی از این می‌دونیم که حداقل چون انگار چیزی برای ارائه دادن وجود نداره و صرفاً برای ساخته شدن یا مشروعیت گرفتن مجبورن که برن سمت معماری طاق و قوس و ایدئولوژی که حکومت بهش نزدیک‌تره و این کاملا متفاوت حتی از معماری چون از اجازه از اساسی تو دوستان ببخشید بنده حسام رشتی هستم که تشکر میکنم از شما واقعا زحمت کشیدید فوق‌العاده بود. اما یک سوال داشتم و یک پیشنهاد در مورد سوالم در مورد نکته‌ای که در ذهن من هست این است که خب همونطور که نمیشه از طاق و قوس در واقع ما آریه بگیریم در واقع از اعتبارمون استفاده کنیم و معماری داریم تولید کنیم به همون نسبت آیا میتونیم از موتیف‌ها یا مثلا اون شیوه‌های طراحی مثلا معمارای اروپایی مثل آندلوسی و جان هیدک استفاده بکنیم و از طریق اون اعتبار بخریم برای خودمون؟ من میتونم بگم و پیشنهاد منم پیشنهاد داشتم اصلا این ساختمانی که نشون دادید به خصوص این جدیدا در واقع ساختمان‌های کانونی قرن 20 بودن، واقعا هر کدوم آموزنده بودن. در واقع موضوع اصلی من این است که در طول تاریخ تا در واقع تا همون ساختمان‌هایی که در دوره باتیستا آلبرتی ساخته می‌شد که مثلا ضخامت دیوارها در پودیوم ساختمان زیاد بود، 100 سال بعد تقریبا 1910 اینا اون پروژه دومینوی لو کوربوزیه اومد که ساختمان رو تفکیک کرد به عناصر اصلی خودش مثل ستون و دال‌ها و راپله. این یک در واقع رویکرد اعتقادی بود به کارهایی که در واقع دیوارهای بارور داشتن. دوباره همین مسئله پروژه دومینو هم یک بار دیگر دچار اعتقاد شد. یک نفر به نام در واقع گرام هارمن این لایه‌های پروژه دومینو رو گذاشت کنار، گفت که ساختمان میتونه دبربندی هم باشه. مثلا ما نیم طبقه داریم، 3/2 طبقه داریم، مثال دارم میگم. و مثلا شما می‌بینید که توی ساختمان دیگه اون سطوح خطی رو نداره و اون گذاشت در واقع آبجکت اورینتد اونتولوژی یا همون تریپل او که همه شما خیلی از پروژه ها این خیلی در واقع پارادایم خیلی از پروژه ها قرار گرفت. تو اکثر طراحی‌های شما می‌دید که خب سقف شیبدار وجود داره و سقف شیبدار هم یک عنصر هویتی در ایران محسوب نمیشه چون یک در واقع تکنیکی بود که آب و بارون رو رد بده. الان با روش تکنولوژی شما میتونید با دیتیل با تداوم ایزولاسیون رو حلش بکنید. و از شما خواهش می‌کنم شما هم بیاید همین دیدگاه رو نسبت به سقف شیبدار داشته باشید، همین دیدگاه انتقادی رو. مثلا همین در واقع کارکرد سقف شیبدار رو میتونید اصلا باور کنید، یک روند ریورس داشته باشید. این کار میشه، هم در واقع شما میتونید یک رویکرد کریتیکال داشته باشید، هم اون سه نقطه اصلی رو که اعتقادی بودن هست، اسپکیولیتیو هست که در واقع اندیشه ورزانه بودن هست و در واقع اکسپریمنتال بودنش هست که تجربه گرایی هست. اون سه نقطه که فرق بین معماری و ساختمان رو ایجاد می‌کنه میتونید در کارتون بیارید.
واقعیتش خیلی ممنون اولا از سوالتون. یه بخش وجود داره اینه که ما اولا کریتیکال نیستیم، ما آدمای پروژکتیوی هستیم، یعنی اینکه پست کریتیکال، یعنی اینکه به انتقادی بودن لزومی پروژه ها اعتقادی نداریم. این بخش اول، یعنی اینکه ما دنبال نیستیم که لزوما یک دیاگرامی که کامل همه چیزو به هم بریزه، مثل دیاگرام دومینو یا دیاگرام جوزیوری کول هاست یا دیاگرام در واقع آبجکت اورینتد آنتولوژی مثلا گرام هارمن با کارهای مثلا دیسکامپ و اینا. اون خط تاریخی که آیزمن تونست بسازه و خط تاریخی خیلی غالبیه، کانونیکالیه که شما از در واقع آلبرتی شروع می‌کنید به عنوان کسی که معمار نویسنده است و آیزمن با هوش بسیارش رو انتخاب می‌کنه برعکس سرلیو که معمار ترسیمگره. یعنی این دو در واقع شخصیت مهمه. بعد از آلبرتی کیو برمی‌داره، ویتکوور رو برمی‌داره به عنوان کسی که رنسانس Architecture in the Age of Humanism رو می‌نویسه، میاد کارهای پالادیو رو اینا رو در واقع نگاه می‌کنه. بعد کالی رو استادش رو برمی‌داره، خود آیزنمن میشه. بعد آیزنمن احتمالاً رم پولهاس، این یک خطیه که تو ایران هم بسیار راجع شده. بعد پولهاس هم احتمالاً میرسه به مثلا بهرام شیردار پروژه نارا، مثلا به عنوان اولین پروژه که داره به آبجکت اورینتد آنتولوژی کار می‌کنه و در انتها میرسه به تام بیسکام، هارمن، اریک اولماس و اون این خطیه که ما قبولش داریم و می‌دونیم که این یه خطیه که موجوده در تاریخ. ما دنبال خط دیگه‌ای در تاریخ هستیم. این خیلی برای ما مهمه. برای همین ما داشتیم میگشت. یعنی بعضی اینکه از کانون رفتیم، آره اینا هم مثلا از پویان شنیدیم، یاسر مثلا داشت صحبت می‌کرد، علیرضا بود، اینا همه این صحبت‌ها رو می‌کرد. ما دنبال بودیم چیکار ما میتونیم بکنیم که تمایز داشته باشیم با این عالم. برای همین نمی‌خواستیم درگیر این 4 پروژه کلانی بشیم که قبلا راجعش صحبت کردیم. بخش خونه هم که در واقع فهمیدیم که خونه سقف شیب‌دار، خونه سقف شیب‌دار یه ویژگی خیلی بامزه داره که شما میتونید بگین بهش بومیه، میتونید بهش بگین خونه شکل یه بچه، در واقع مثلا بچه هم خونه رو بکشه همونطوریه، میتونید بگین خونهش حاشیه شهر هم همین شکلیه. برای همین هزار ارجاع داره و نمیتونید مشخص کنید که این ارجاعش بگید. برای همینه برای ما جالبه. وگرنه این نیست که لزوما سقف شیب‌دار چون مثلا یکم ورنکیولار میخوره یا بومی میخوره استفادهش میکنیم یا نمیکنیم. این فکر میکنم دو تا در واقع موضوعی بود که مشروعیت گرفتن آره این دو تا یکم متفاوته. مشروعیتی که برای انگار ساخته شدن یا دیده شدن توی یک شرایط اجتماعی سیاسی گرفته میشه و مشروعیتی که حالا ما به عنوان معمار وقتی میخوایم با یه المنت با یه عنصر توی معماریمون کار کنیم، من باید بدونم که توی تاریخ این عنصر چه سیری رو طی کرده، چه افرادی باهاش چه کارهایی انجام دادن که بتونم یه موضع آگاهانه نسبت بهش بگیرم. یا آگاهانه بودن مهمه یا اینکه همون رو چجوری استفاده کنم توی پروژه. این تفاوت اونیه که این نوع مشروعیت گرفتن با اون نوع مشروعیت گرفتن و در و دیوار و ستون به نظر من هم توی ایران بوده، همیشه هم توی خارج از ایران بوده و میشه باشون کار کنیم. من یه چیزی حالا اضافه کنم، بیشترش رو بچه‌ها گفتم، ولی حالا سینمای نئوریالیستی ایتالیا واسه من هم خیلی جالبه به خاطر نوع ارتباطی که با واقعیت برقرار میکنه. یعنی اینکه خب تمام این پروژه ها حداقل من فکر می‌کنم ما دنبال این نبودیم که بخوایم مشروعیتی از تاریخ مثلا چون هیدو اینو طراحی کرده پس این کارو میگه. ما برگشتیم به تاریخ چون اینها انگار پاسخ‌هایی که به سری سوالات داده شدن. حالا این سوالات ممکنه هر جایی اتفاق بیفته و ممکنه تو ایران باشه یا ایتالیا باشه یا هر جایی دیگه، ولی اینها به واسطه یک تاریخی وارد معماری شدن و شدن مسائلی که حالا معماری بهشون یه پاسخ‌هایی داده و خب ما اینها رو یاد گرفتیم، ازشون دیدیم و سعی کردیم تو پروژه‌هامون ما هم پاسخ‌هایی بدیم و فکر نمی‌کنم که یعنی دنبال این باشیم که مشروعیتی بخریم، ولی خب چون این رفرنس دادنه و این برای ما خیلی اهمیت داشت، یکی از تاپیک‌هایی بود که حالا امروز یه انکی که در واقع زده میشه به طور معمول به کارهایی که ما می‌کنیم میشه ما معماری پست مدرن خونده میشیم یا آدمای میشیم چون ارجاعات زیادی داره برای همین داره انگار جمع. ولی واقعیتش اینه که معماری پست مدرن یه ویژگی که داشتن خیلی‌هاشون ارجاع رو برای همون لجیتیمیت کردن یا معتبر کردن پروژه‌های معماریشون استفاده می‌کنن. ما لزوما این کار داریم نمی‌کنیم. در واقع داریم میگیم که فقط تایپ معماری مهمه، ولی لزوما اینکه لزوما از هیدوک برداریم یا سیزا برداریم چون ایدئولوژی‌های این دو تا متمدرنیستی که داره پروژه ادامه پیدا می‌کنه از خطاش برمیاد. برای ما مهم نیست این دو تا چیز. دلیلی که گفتی این خط تاریخی رو که اونا سیر کردن و اومدن سایه رسیدن دارن باید از این خط
در واقع یه خود یه خط دیگه ترسیم می‌کنه و یه چیه یه کل‌ها عادیه ولی نمی‌خواد کامل این حرکت. آره من این سوال دیگه جواب بدم. اسم می‌کنم یکم بعد دید دیگه چه زمانه‌ای داریم زندگی می‌کنیم و اون آرزن منم وقتی اون حرف رو زد چه زمانه‌ای زندگی این که شاید میگه ما توی کاریم یا پراجکتیویم یکم برمیگرده به اینکه تو زمانی امروز ما یکم معماری دیگه خیلی ضعیف عاملیتش خیلی از دست داده. زمان آرزن من هنوز عاملیت داشت و میتونست توش مانور بده. زمان ما دیگه معماری هی داره کم اهمیت‌تر میشه نه فقط توی ایران توی کل دنیا ما باید ببینیم. حالا ما باید بشینیم فکر بکنیم که آقا ما چطور میتونیم یک معماری رو پیدا بکنیم واسه خودمون توش کار بکنیم که هنوز بتونیم ارتباط قرار بدیم و عاملیت خودمون رو حفظ بکنیم. اگر بیایم مثل اون سری بیایم یه سری بگیم ما آدمای اینتלקچوالیم که خیلی هوشمندیم و فرما عجیب غریب هم بلدیم و اینا واسه شهر بهترن و بیایم به ما اینا واسه طراحی کنیم که ما قادرن به بهانه جامعه ما رو نه فقط جامعه ایران کل دنیا این معماری رو پس میزنه. و چون ما معماری نه ما اصلا نمیخوایم بگیم ما خیلی آدمای نه معماری عجیب غریب می‌بینیم نه آدمای عجیب غریب می‌بینیم. ما داریم فکر می‌کنیم پروژه طراحی می‌کنیم و چیزای خیلی ساده که شاید اون خط فکری واسش بی اهمیته ما داریم دست می‌زنیم. شما پنجره واسه ما جذاب من می‌خوام 100 تا پروژه طراحی کنم با پنجره. فقط روی وریشن‌های جزا دادن دیگه جزاوه انسان رو کوربوزیه واسه این ساختار هندسی رو وجود آورد علت عمده‌اش بیماری بود. بیماری بودن بهش زانو آورده بود ساختمان‌ها رو انقدر دیگه شایع شده بود سل و بقای وجودای تاثیر بسیار زیادی تو معماری گذاشت. زیست خود اون معمار هنرمند نمی‌دونم اکثرا که داشتن هم ایکس‌ری رازوس کلونا خیلی آنهای آدم داشتن به اکثرشون ارجاع میدن این قضیه که زیست اون معماری و هنرمند خیلی در معماریش تاثیرگذار بوده. مثلا شما ویلا مولر رو نشون دادین بعد اونجا مثلا آدیوپلوس بکنن تا 1926 بود توی تلوژوگراس که سخنرانی داره که انسان مدرن اصلا چطور زیست کنه، چطور بخوره، چطور بخوابه، چطور حتی بشینه. اینا براشون مسئله بود. میگفت که من اینجوری نگاه نکنید الان با پشتن با جلوی شما واسطه‌ام من از درون نابود شدم. یعنی کسی بود که ناشنوایی داشت، یعنی چشم‌نوایی رنج می‌برد، سرطان معده داشت، عقیم شده بود حتی به خاطر یک سری بیماری‌های مقاربتی که داشت. یعنی خیلی این واقعا بدن رنجوری داشت و میگفت که حالا اون چیزی که در ویلا مولر می‌بینید انگاری همه جهان منه، لیست من شما دارید می‌بینید اون رو از درون بیرون یه ظاهر بسته شده بوده اما در درون کاملا یه چیزیه که متلاطمه، متنوع است. چون از درون من دارم من متوجهم. یک دیاگرامی همیشه در من توی معماری وجود داره که برای من دیاگرام جالبیه که یه سمت چپ یه چیز ابجکتیوه، سمت راست چیز سابجکتیوه. و توی ایران معمارا یا خیلی چپ میرن سمت ابجکتیو. اوه تئوری من دست نمیذارم. یه سری وقتا این سابجکتیوه یه سری خطا میکشه. آره مثلا توی با خودش ما تمام ترشون دیگه بین این دوتا قرار داریم. یعنی من هم خاطرات شخصی من مطمئنا توی این پروژه همینطور بچه‌ها دخیلن وجود دارن هم قسمت ابجکتیو. ولی وقتی من میام توی محیط آکادمیا حاضر نیستم راجع به خاطرات سابجکتیو هم صحبت بکنم چون خاطرات سابجکتیو من به درد هیچ کسی نمیخوره. ببین من این موضوعی هم بگم مثلا ما نمیخوایم به این که ما آدم خاصی هستیم یا میخوایم بکنیم خیلی عادی میخوایم با یه سری مسائل روبرو بشیم که خیلی دم دستی هم. مثلا من یه چیزی رو یادم رفت تو پروژه شاید من بگم یه موضوعی هست که شاید میخواد پروژه رو با بلوک سیمانی بسازه و هیچ اندود گچی یا سیمانی این پروژه نیست و خیلی فیزیکال داره به این موضوع فکر می‌کنه که چجوری میتونه تأسیسات رو تو پروژه‌اش حل کنه، چجوری مثلا برق رو میتونه حل کنه. خب و واقعیتش اینه که همونطور که بچه‌ها میگفتن الان که معماری معاملاتی نداره که مایز چه می‌دونم فرم پیچیده بزرگ تو شهر بخوایم بسازیم. این معماری واقعا تموم شده بود یه جوری. برای دنیا تمام بعد سال 2008 معماری عمده میان سمت دبی و ایران می‌سازن. اقتصاد بحران مالی آرگونیک رو دارن میگن سیاستش هم که بسیار عمده‌ای توی برنامه معماری آرگونیک داشت توی قدرت نمایی داشت می‌کرد. آره دیگه ببین میگن که همیشه راجع به این راجع به قدرت
یعنی اینکه این پول تبدیل به سیاست چجوری دولتی میخواد قدرت نمایی کنه اینا وجود داره واقعیت داره خب ولی الان این اتفاق نمیفته یعنی الان در تاریخ و انتخاب ما نیست حقیقتش. من سوال می‌کنم. اولا مرسی از اینکه این فضا رو ایجاد کردید. مخصوصا ما معمولا توی رشت حوزه‌ای نداریم که بشیم چون فضا حرف بزنیم. یا اینکه یه سوال بزرگتر داشتم وقتی شایان گفتش که ما سعی می‌کنیم بین ابجکتیو و سابجکتیو باشیم خیلی از اون سوال برای من جواب داد. و میخوام بدونم که یه چیزی اضافه کردی گفتی که ما شبیه به معمارهای پست مدرن شاید اینطوری به نظر بریم که اگه یه نفر کار ما باید ترسیم ما رو ببینه اصلا بدون اینکه ساختمانی وجود داشته باشه یه سری خوانش‌ها میشه کرد که چه چیزی از کجا ارجاع میگیره. میخوام بدونم که شما خودتون شاید به صورت جمع فرق نمی‌کنه چه کسی جواب بده. هدف این میانه روی رو چه چیزی می‌بینی؟ یعنی خلق چه چیزی می‌بینی؟ یعنی زمانی که یک پروژه به شما سپرده میشه پروژه فکری انجام بدید چه چیزی رو به عنوان یک چالش می‌بینید که واسه شما وجود داشته؟ ببین مسئله اینه که اسم میگم ما وقتی می‌بینیم که آقا با اون معنای قبلی معماری نمیتونیم موفق نیستیم معماری بکنیم طراحی بکنیم میایم یک کوچولو ارزش‌های معماری رو تغییر میدیم. خب یک کوچولو معنای معماری تغییر میدیم. مثلا تو معماری 20 دهه قبل ایران المنت‌های معماری کمترین اهمیتی ندارن. خب ما میگیم آقا پنجره و ستون دیوار مهمه. ما تنها با این چیزایی که اتفاقا کارفرما اجازه میدن ما باشیم بازی کنیم هم قادریم معماری خلق بکنیم. درجه داریم یکم معنای معماری رو تغییر میدیم و توی این معنای جدید آقا پروژه ما خیلی هم داره تلاش میکنه و معماری میدونیم. واقعا چیز پیچیده‌ای نیست. حداقل برای من به شخصه آقا من از معماری خوشم میاد. واقعا از این المنت‌ها خوشم میاد، از فضا خوشم میاد. هدفم چیز خلق کردن چیز عجیب غریبی هم نیست. من میخوام با اینو بازی بکنم. درسته لایه‌های اینتלקچوال داره و میشه دمای صحبت کرد ولی چه بسه خیلی هم نمیخوایم دمای صحبت بکنیم. یعنی میدونی اون بینابینی بودنه که داریم فردا قرار میکنیم واسه من کافیه. برای یه چیز دیگه ولی شخصیتی که خیلی برای ما مهم مثلا اگه برای مثلا معمارای نسل قبل من فکر می‌کنم سیمون مثلا یه شخصیتی بود که دامیننت بود می‌دونی شخصیتی بود که همه وقتی می‌خواستن ارجاع بدن راجعش صحبت کردن برای ما مثلا کلاهکار خیلی مهم‌تره کلاهکار توی دهه 40 با اینکه خودش خیلی از بیدار می‌سازه ولی چهره شهر تهران رو عوض می‌کنه چون نحوه ساخت و سازش نحوه تولید پروژهش طوری بوده که شهر میتونست ازش یاد بگیره آدمای معمولی هم بسازن. اینکه پروژه ما مثلا کپی بشه برای ما حالمون رو خوب میکنه میدونیم بعد ناراحت نمیشیم از این قضیه و این شاید حداقل بخشی از هدف فکر کنم 5 تا باشه که شهر برای ما مهمتره از اینکه یه آبجکت اسپسیفیک مشخص معلوم بسازه. البته به نظر من این ساده سازی خیلی کار سخته. شما بخوای چیزی رو ساده بخوای بکنید چون من خیلی کاراتون شبیه دفتر MOS دیدم یعنی خیلی از کارهایی که انجام میدن شبیه به کار شماست یعنی شاید تو نگاه اول شباهت‌های وجود داره ولی به نظر من ساده سازی فقط اون نیست. ما خیلی دوستش داریم. ما مثلا MOS رو دوست داریم، آفیس رو دوست داریم، مولجیاتی رو دوست داریم، پاسکال پلامر، فالاتلیه این ارجاعاتی که ما میگیم شباهت فقط به خاطر ساده سازی که همین دفاتری که این دنیا به این سمت رفت. بعد هم 2008 شما دیگه افرادی مثلا MBR افراد چیز MBRDB چه می‌دونم یا مثلا پروژه دیگه مثل UN استودیو ما افرادی نیستن که دارن توی دیسیپلین رو تحصیل می‌کنن یا زاهدی ولی میتونین هاروارد، MIT، پرینستون ببینید، مردیت هست، اندرو جیمز هولدر هست، دیگه مثلا جنیفر باینر هست و همه اینا اکثر پروژه خوبی که دارن میسازن همین پروژه‌های کوچیکی که دارن سعی میکنن اینا رو تو معماری رو توی اینا تمرین کنن و پیش ببرن چون دیگه انگار امکان به تحقق پیوستن تو پروژه‌های عجیب و غریب و اینا دیگه با متناسب با وضعیت اقتصادی که الان جهان داره وجود نداره. قابل تکثیر هم نیستن. قابل تکثیر هم نیستن. در مقابل می‌بینیم وضعیت پروژه‌ای که هم دفتر راحتی داره می‌کشه یا استودیو داره می‌کشه. تموم میشن یعنی همون قضیه‌ای که پویا داشت میگه یعنی یه ایدئولوژی که تموم میشه. ما می‌خوایم که روش بیشتر تاثیر بذاریم. کپی شدن یه اتفاق خوبیه. ولی اینطور هم نیست که ما اون رو نخونیم. ما مثلا تروریست نیویورک رو خوندیم، آرکیتکتورا دلاچیتا رو خوندیم، نمیدونم کامپلکسیتی کانترکشن خوندیم ولی تمام این موضوعات اینطوریه که تمام این موضوعات
نتیجه میخواد. یه مسئله دیگه هم هست. ببخشید. آره گپ میزنیم. نمیخوایم وقتتون بگیرم. مرسی که تشریف آوردید. ولی یه مسئله که هست اینه که آقا معماری خاص یه مشکلی داره که آقا اصلا من طرح عجیبی دارم میزنم کارفرماش هم من پیدا کردم من یه پولی میده هر چی طرح عجیبی بود من دوست دارم بسازمش و میسازمش. مشکل اینجاست که در اون صورت معماری میشه واسه 1% جامعه، یعنی 99 این وضع ایران دیگه. شمال تهران نمیدونم منطقه نمیدونم لواسان میرن دنبال معمار و 1% پولا، چون معمار یعنی کسی که من یه آدم پول دارم میخواد طرح عجیبی واسم بزنم. بعد تو شهرعادی میگه معمار واسه چی؟ معمار چیه؟ یعنی عملا معماری شده انحصاری واسه یک قشری که خیلی سوپر پول داره و میتونه طرح عجیبی داشته. ما میخوایم این 1% رو بیشتر بکنیم. آقا اون کسی که طرح معمولیت نمیخواد یه پول از خرج کنه معماری داشته باشه، لازم نیست زدم من فکر میکنم اون صنایع سیما گروه‌های سیمانی با کاری که جنیفر بونر توی کارش میکنه به خاطر رفتن کسب بشن اونم همین چاله شده بدون صفحه چوبی رضا صبح یه چیز میگم خواستم بگم خیلی از طرحی که من دیدم اولا خیلی به زمین چسبیده بود و جلدهای خیلی طولی داشت. این مال شخصی در نقد اثر کوربوزیه نیست که مطمئن است رو میاره و به هر حال واقعا سالها شهرهای ما پر میشه از اون خیلی مطمئن این نقد نیست که با جلدهای سنگین بیایم بخواهیم این اثر رو نقدش بکنید. این دو چقدر طرحهای شما من چیزی که دیدم اتفاق برای دیده شدن نبود، نقدی برای دیده شدن آن چیزی که به چشم دیوات می‌خواست ماقاله حواسمون را از بین بردیم شنبای آبای فضا چشمایی پویایی و چیزایی خیلی احساس کردم که به این بحث‌های پدیدارشناسی هم حالا نه به صورت بخوایم بگیم مثل لامدار بخواد اشاره مستقیم داشته باشه ولی من احساس کردم که به اینها توجه شده. اصلا یک اثر رو میارید در قبضانی بگیم که این شکلیه بعد این شبیه که از این چیز رو ولی درونشون کاملا متفاوت. قضیه اینه که نمیدونم منظورتون این بود که یه نقطه‌ای داریم انگار ما این تاریخ اسم لوکوربوزی است و اومده یه قبل و بعدی ساخته یه همچین چیزی منظورشون و حالا ما انگار که توجه نمی‌کنیم. سال دومتون میتونم همین جواب بدم به سال اول ولی سال دوم اینه که مطمئنا ما به متریالم فکر میکنیم ولی ما اصلا در برابر پدیدارشناسی زونتور و شولز رو هستیم که جریان غالب تو ایران واقع ما مثلا یک کتابی داره یک کتابی داره مایکل هیگز به نام Materiality of the Figure اوکی یا آنتوان میکنن Materiality of the Architecture مثلا اینا متریال رو نه به شکل احساسی استفاده میکنن بلکه متریال رو یک پروژه سیاسی حتی میبینن. این یکم متفاوت و متمایزه نوع نگاه به متریال نسبت به اون متریال احساسی که اوکی بتونن دست بزنم ببینم چقدر سرده به چقدر گرمه و چه حسی به من میده توی دست. این پروژه چیزم ازدوام هم فقط متریالش نبود که مثلا پروژه رو بداره این ساختار پروژه کجا پنجره قرار بگیره کجا پله باشه همه اینا باعث شد این پروژه. من خودم پروژه رو خیلی دوست دارم مثلا اونایی که خودم دوستم حضور ببینم واقعا قبول دارم پروژه قوی بسیارش ولی مشکل اینه که یکم فهم ما مثلا توی ایران از اون دو محدوده یعنی یه تیکش رو برداشتیم فهمیدیم یه بقیه‌اش رو حذف کردیم به خاطر همینه که خیلی مثلا در مورد صحبت نمی‌کنیم هرچند واسمون عزیزه یعنی تو ایران اینجوری که آقا تو دیگه بشین شاعرانه نشستی داری دیوار و متریال میزنی رفرنس تو کتاب تموم
در که واقعا اینجوری نیست. یه چیز بیسیک معماری و ابزار هندسه‌مندی، ایده معماری اینا رو داره. اون لایه ادورتایزینگ اون چیزی که داره خاصش میکنه نسبت به اون معمارات دنیا اوکی اینه. ولی ما همون لایه ها رو هنوز نه اسم میکنم فهم درستی از بقیه لایه‌اش نیست چسبیدیم به اون لایه حالا ادورتایزینگ. پیشنهاد من همین واسه دکتر یه لحظه پلانش ببینید که جای اینکه همش این یه بار فقط پلانش ببینید داره چی کار میکنه. هر چی ازش هست فقط این شیر آب نمیدونم بخار زده یه نشینی رو توی این پلانه رو من شو دیدم شما حرفه می‌کنید تو فازاشون روی که هستن. نه منظورم اهمیت شما رو نمیدونم مثلا اهمیت تو فکر کن یه بار این موضوعی که من خیلی مثلا اینکه یه بار ساختمون سکشن همه چی رو بذار پلان. فقط فکر کن این پلان قرار نیستم ساختمونی رو بسازه. قرار پلان باشه. قرار یه ریپرزنتیشن باشه جدا از تمام چیزا. جدا از اینکه این ممکنه این دیواراش بیاد بالا بشه مثلا 3D و مثلا 3 بعدی. همین رو ببینید چطوری داره با هندسه کار میکنه. با اینکه چطوری کجا سیاه تو پره، کجا نازکه، کجا بزرگ باد کرده فضا، کجا تنگه. اوکی همین رو وقتی ببینی بعد متوجه میشی که پلان که امیر راجعش صحبت کرد چقدر اهمیت داره به صورت جداگونه از بقیه پروژه. برای ما خیلی مهمه که ریپرزنتیشن یا بازنمای پروژه مثل سکشن ایزومتریک مثل آکسیومتریک خودش یک پروژه باشه. خودش یک پروژه معماری باشه. جدا از پروژه‌ای هم داره. اول کتاب نمونه پروژه اجراتی نوشته آقا پروژه‌های من اوکی به طرف به کنار تو این کتاب هر ترسیم خودش یه پروژه است و تلاش انگار حتی خود پروژه رو با سکشن نگاه کنیم بگی اوه چه جالب این موضوع رو داره فلان چه جالب این موضوع جدا از پروژه فاینال اون یک وجود داره اونجوری نگاه مشکلی داشتم با یه سری شما وقتی الان من معرفی از خودم بکنم. من رشته درسی معرفت سالات سال کار معرفتی کردم. یه مدت طولانی رو باید بازسازی کردم تا هم معرفت یه قسمت از صحبتاشون که در مورد معماری ایرانی صحبت می‌کنیم احساس کردم خیلی ساده انگارانه نگاه می‌کنم. یعنی چیزی که تاق و قوس در صورتی که اصلا این نیست. من با اون کسی که کل ایران کار می‌کنم معماری ایران اتفاقا خیلی زحمت می‌کشه توی بازه زمانشات می‌ذاره واسه توی علاقه ایران که اتفاقا از حالت کم کنه حجم زیاد کنه فضای کار زیاد کنه. اتفاقا هر جا که تونسته این تاوز هست کرد. یعنی این نظام سازه‌ای بود اعتقادی نبوده. یه دوره‌ای شاید اشتباهاً شاید این شده المان معماری اسلامی حالا شما این می‌خواستم اصلاحی روش بزنم. و یه نکته دیگه که من تو کارها شما کارهای پروژه‌ایشون کاری کردم. یه سوالی من دارم شما معماری معمار دوام تو معماری من فکر می‌کنم. یعنی عکساتون که از پروژه‌تون گرفتین کارتون تموم شده می‌تونید یا اینو چون من تو منطقه همون یک شما ممکنه خیلی از این پروژه‌ها که میرن برداشتیم اصلا این خونه‌ها این خونه‌ها بعد از 15 سال 20 سال واقعا مشکل داشتن. مشکلات بزرگ نگهداری داشتن و همون چیزی که آقای اشتیان گفتن این مسائل جدید خیلی جوابی نمیده تو این کار. مثلا شما می‌بینید که اصلا جواب نداره و ساختن مشکل. می‌خواستم اینو توضیح ببین اول از همه این که ما معماری ایرانی نمیگیم تا قوسه یا هر چیزی و تو تمام دانشگاه‌ها یا هر چیزی که راجع به معماری ایرانی نوشته شده هیچ هم نیومده بفهمه که معماری ایرانی چیه. یعنی شما کسی نمی‌بینید که بگید که معماری ایرانی ایه. مثلا پیرینیان که می‌بینید فقط سند برداشته، یه مسجد برداشت کرده یا هر چیزی. یه فرض پارسی مثلا یه مقاله داره که سعی می‌کنه توش بگه که مثلا زبان شناسی معماری ایرانی اینجوریه. یه هیئت مرکزی اینجا 5 دلیل چیه ما حتما با شما همسوییم و اصلا منظورمون این نیست که معماری ایرانی تا قوسه یا هر چیز دیگه و اینکه این چیز بدیه یا نمی‌فهم بهش رفرنس بدیم یا هر کار دیگه. در اتفاق بخش دوم حرفاتون هم این که دوام و اینها وقتی ما داریم راجع به این صحبت می‌کنیم که می‌فهمیم پروژه‌هامون تکثیر بشن، اضافه بشن، اتفاقا نمی‌فهمیم چیز خاصی باشه که یه نقطه‌ای باشه شروع شه و تموم شه.
اتفاقا این موضوع خیلی برای مهمه و اهمیت داره. حالا دوام میتونه دوام یه ساختمون باشه که یه نقطه‌ایه که هست، این دوام میتونه دوام یه ایده‌ای باشه که در سال‌های سال ساخته میشه. و برای ما دوام ایده مهمتر از دوام ساخته. یه کتاب داره محسن مصرفی آنبداری با دیوید لدربرو که راجع به این صحبت میکنه که اصولا ساختمان همیشه نابود شده نیست، امکان نداره که نابود بشه. یعنی ویژگی ساختن خراب شدن بعدش. این چه میزان طول میکشه یک پروژه، یک ساختمون که خراب بشه، چیزیه که شکل مختلف مثلا ویلا سافا رو نمیدونم میدونیم مثلا 2 بار بازسازی شده اینقدر خراب بوده، یا مثلا فارنس فورس میدونیم که شکایت شده حتی از میس فندور بابت لوله کشی آبی که داشته رد میشده، ولی خب اینا پروژه‌های معماری شدن که اصلا کل تاریخ معماری رو دوش ایناست. هرچند اینا خراب باشن، هرچند اینا کار نکنن، هرچند اینا چیز باشن، گرچه ما به اون سمت نمیریم، ولی ایده شاید مهمترین چیزیه که به نظر وجود داره. برای این تو حرفام فکر کنم یه اشتباهی پیش اومد. ما به این کاتگوری اعتقاد نداریم که چه پروژه‌ای معماریه، چه پروژه‌ای معماری نیست. و اینکه اگه پروژه آقای توزالی یا امثالشون ارائه شدن، اصلا از این نظر نبود که بگیم این پروژه خوبیه، این پروژه بدیه. فقط سعی کردیم این پروژه رو بخونیم و یه فاصله بگیم که آقا این پروژه اینجوری به قضیه فکر کرده. و من فکر می‌کنم که مثلا تو اون پروژه که پروژه پزشکی بود، کارفرما شاید از آقای توزالی مثلا که پروژهشون یه پروژه آیکون باشه که پیچیده باشه و دیده بشه. و ایشون 100% تو این پروژه موفق بودن. یعنی هر کی از بیرون ببینه پروژه میگه چه پروژه خفنی براش ساخته. و مثلا مسئله داشتن که خب یه چیزی هم هست به اسم اقتصاد که برای تاثیرگذاره. شما ممکنه یه فضای اینجا رو به سقف بزنید با پیراهن ارزون‌تر در بیاد. حالا اگر یه موقع این با گنبد ارزون‌تر در بیاد، شما ممکنه بهش فکر می‌کنید دیگه، نمیشه که اصلا بذاریدش کنار کلا بهش فکر نکنید. ولی خب مثلا ما خیلی تلاش می‌کنیم که معماران به اون قیمت نباشه. خب همین مسئله من همین جایی که مثلا ما بتونیم از مسائل سنتی استفاده کنیم که 3000 سال 4000 سال اون منطقه جواب داده، خب این منطقیه که ما از مسائل سنتی هم استفاده کنیم، الزاما به این خاطر که آقا این مثلا تقلید گذشته است کنارش نذاریم. اوکی، من مشکلی با این مسئله نداریم. خیلی اوقات مثلا سخت چون بیشتر پروژه‌هایی که با معمارا در واقع داده میشه، پروژه‌هایی که توی حاشیه شهر و برای ویلا واقعیت. خب و وقتی حاشیه شهر برای ویلا و برای این رشته که میخواد زودتر بسازه و بره اشغالش رو بکنه پولبارتیشو، ما نمیتونیم الان بهش بگیم که بیا مثلا شروع بکنیم این تکتونیک ساخت سنتی رو باهاش کار بکنیم، بیا مثلا بگیم اوکی آره یه سری کارگر مثلا روستایی جمع بکنیم با هم گالیپوشی انجام بدیم. مثلا که دیگه جواب نیست. خب گالیپوشی از چند سالی بعد یه سقفو عوض بکنیم. با همین نگاه یعنی شما معماری ایران رو یه چیزایی خلاصه می‌کنید، یه چیزایی هم وجود داره که میشه استفاده کرد. یعنی خیلی از هزینه‌ها میشه استفاده کرد. یه زبان مدرن براش. ما پروژه‌مون نیست. این مخالفتی داریم با قضیه. ولی پروژه ما یه پروژه‌ای که سعی می‌کنیم روی کلان موضوعات جنرال معماری. مثلا ستون دیگه نمی‌تونیم توی معماری بومی مثلا روستایی هست ستون، توی ویلا ساپوهای لوکوربوزی هست ستون، توی مثلا جوسیوی پول‌هاست هم به یه شکل دیگه‌ای هست ستون. این موضوعیه که مثلا ما بیشتر صحرا از اول سوال می‌پرسید اون رو به سوال آخر تمام. من اصلا می‌خواستم که راجع به اینکه چقدر مثلا دیسیپلین تو کار شما چقدر مهمه و اینکه حالا با توجه به اون ارجاعاتتون، با توجه به اون ترسیم‌های پلنتون، بعد اونایی راجع به معماری عادی حرف زدن که تو ایران رواج داره، یعنی معماری که هممون می‌بینیم و هستش و دور بر. من می‌خواستم که بپرسم که این معماری عادی وقتی بازم یعنی تو اون چارچوب تو اون دیسیپلینی که دارین تو پروژه‌هاتون استفاده می‌کنین. خب بعد دیگه یعنی تا حدودی جواب داریم تقریبا غیر عادی میشه به خاطر گفتیم دما واسه کار خود. اما میخوام بدونم اون محصول نهایی پروژه‌تون، چون که تو اصرار دارید یا اصرار دارید همش بگید که معماری من عادی معماری چیزی نیستش و نه. خب ببینم خب اون پروژه تو اون دیگه عادی نیست، یعنی همون که از المان‌های عادی استفاده می‌کنید همون خانوادگی. میخوام بدونم که اسم اون چیه؟ چون که معماری عادیه، معماری غیر عادیه.
میدونم تهش خیلی عادی نشده، من تلاشی نکردم اینجوری بشه، تهش در اومد. منظورش اینه که خواسته واقعی این نیست که عادی باشه. ببین عادی بودن با دم دستی بودن شاید متفاوته، یعنی ما دنبال این چیز دم دستی نیستیم، یعنی وقتی داریم از عادی بودن حرف میزنیم منظورمون اینه که پروژه‌مون نمیخواد یه سوژه قوی تو شهر باشه که بگه ببین این من با همه فرق دارم، من چیز پیچیده یا نه. پروژه از بیرون این پروژه خیلی معمولیه، ولی شاید در ظاهر اینجوری که میگیم درست باشه، ولی وقتی یک کسی بخواد اون پروژه رو بخونه و ببینه حالا اون هدفهایی که توش رو این دنبال می‌کنیم مثلا میگه بازم ما به ما دیگه نمی‌دونیم چرا مختصر این کار می‌کردیم. کلاً ما ناخستیم که یه سری کیفیت‌هایی رو تولید کنیم، کیفیت‌های خاصی رو تولید کنیم. اگه اونم هست کنیم که دیگه چرا داریم ازش حرف می‌زنیم؟ صرفاً واژه عادی رو داره. شما عادی استفاده می‌کنید. سایت ما قشنگ‌تری بود واسه ساده بودن می‌بینید؟ جان؟ عادی بودن رو تو ساده بودن می‌بینید؟ نه ساده بودن همون مینیمال بودن، مثلا کوزادی هم خیلی وقتا پروژه مینیمال داره که خیلی ساده. نه عادی بودن یعنی یک چیزی که تو وقتی از کنارش رد میشی مطمئن نباشی که یه معمار رو طراحی کرده یا یه آدم عادی. خب معماری عادی. خب معمار عادی باید می‌ذاشتیم؟ پروژه‌های ما مثلا خیلی شدیدتری داره، مثل پروژه‌های اینجوری نیست. همه ما آلدروسی رو خیلی دوست داریم و واقعا آلدروسی شخصی که مثلا موفق شده این کار رو انجام بده. واقعا توی ایتالیا حرکت می‌کنه نمیتونی بگی این پروژه روسیه یا نیست. اگه این پروژه روسیه ساختمون بعدی هم این پروژه روسیه واقعا نمیتونی بگی، در حالی که یکی از یعنی معماریش قادر شده که بشه عادی بودن جامعه. حالا هزار نفر دارن از اون روش فکری طراحی میکنن، چون چیز عجیب غریبی نیست که قادر به رپلیکیت شدن نباشه. یعنی ما عادی رو برابر با صنعتی بودن نمیزنیم. عادی عادی یعنی تکرارپذیر بودن، یک تایپیه که حالا درونش میشه مثلا ببین حقیقتش یک عنوان از اینجا میاد که ما یه سری پروژه هم نشون نه ببین ما یه سری پروژه میبینیم تو ایران که هر روز منتشر میشن و یه جورایی انگار که مثلا بازار و اقتصاد ایران رو بگیرن و تلاششون اینه که متفاوت باشن. یعنی ما این کلمه رو شاید برای مقابله با اونا استفاده کردیم، دیدیم که ما نمیخوایم اینجوری باشیم که فرم و چیز عجیب غریبی تولید کنیم. ولی بذار اینطوری بگیم که ما پوزیشن ما رو یه لحظه نگاه کنیم که ما بیرون اومدیم از مدرسه و قانون و دانشگاه و اینا و میخوایم چیزی باشیم که بقیه این آدم ها نیستن. اوکی بعد به این فکر افتادیم که اوکی اینا دارن همش یه سری کربچر میکشن، گاهی این کربچر آمیزی شکله، گاهی اوقات اکسپرسیو میاد میچرخه، یا از اون سمت میخواد مثلا پترن ایرانی بذارن. مثل اینه که 20 راهه، تو میخوای این 20 راه رو نری و مجبوری که یه فکر دیگه‌ای راجع به این موضوع بکنی و همزمان بعد ببینیم اوکی این فکرایی که ما داریم میکنیم تو بیرون از ایران هم داره یه سری آدما انجام میدن. چه باحال، چه جالب، بریم اونا هم مثلا بخونیمشون، مثلا کریستین انگلیس بعد رو بخونیم، کریستین ترپاین رو بخونیم، وقتی کتاباشون رو گرفتیم، مقاله‌هاشون رو خوندیم. بعد چقدر جالب، یه سری چیزا اونا دارن به ما یاد میدن، یه سری چیزا ما انگار از قبل یا یکم موجود بوده یا یکم فرق می‌کرده و اونا رو سعی کردیم نگهش داریم. مثلا خود گیرز میاد رفرنس میده به آلدروسی، می‌نویسه که آلدروسی چجوری میاد این فرمای معمولی خواب خیلی عامیانه رو میگیره، یه جوری مینیمالایز می‌کنه یه سری جاهاشون ساختاراشون رو بعد میذاره رو هم دیگه و اینا رو هم داره. به نظر مثلا تو همین شهری که ما زندگی می‌کنیم به نظر از این میتونیم یعنی این دیدو داشته باشیم که بتونیم از همین پروژه‌های عادی استفاده کنیم واسه خودمون، کار خودمون. این